إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. يزيح عن القلوب دجى هواها وينشر في النفوس سنا المعاني، وإن الحق كنز منه تشرى بساتين السعادة والجنان، وليس كمثله ذهب ودر ولا غالي اللآلئ والجمان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. وللحق اهتدى قوم كرام فصاروا للنجاة وللأمان، ومن أجل الحقيقة لا تبالي بسخط الناس في هذا الزمان، ولكن في رضا المولى فأسرف مراكبك الكريمة في الرهان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. وحب الآل من خلقي وديني، وهم والصحب في أفق المكان، سموا في الخير والتقوى فكانوا منارات الهداية للعيان، نواليهم ونقبس من هداهم ضياء في مشارعنا الحسان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان.
يزيح عن القلوب دجى هواها وينشر في النفوس سنا المعاني. وإن الحق كنز منه تشرى بساتين السعادة والجنان. وليس كمثله ذهب ودر ولا غالي اللآلئ والجمان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني. وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. وللحق اهتدى قوم كرام فصاروا للنجاة وللأمان. ومن أجل الحقيقة لا تبالي بسخط الناس في هذا الزمان. ولكن في رضا المولى فأسرع مراكبك الكريمة في الرهان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني. وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. وحب الآل من خلقي وديني وهم والصحب في أفق المكان. سموا في الخير والتقوى فكانوا منارات الهداية للعيان. نواليهم ونقبس من هداهم ضياء في مشارعنا الحسان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني. وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. يزيح عن القلوب دجى هواها وينشر في النفوس سنا المعاني. وإن الحق
ليس كمثله ذهب ودر ولا غالي اللآلئ والجمان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحق. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز گرامی، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. در خدمت شما عزیزان هستیم با قسمت دیگری از این برنامه شما عزیزان. عذرخواهی میکنم از شما بزرگواران به خاطر اینکه حدود 10 دقیقه از وقت برنامه گذشت. دوست عزیزی در پشت تلفن مشکلی داشتن، با ایشان صحبت میکردم، من در استودیو بودم. به هر صورت در خدمت شما هستیم با این برنامه و شماره تماس برنامه را عزیزان ما زیرنویس کردن، هم از طریق تماس مستقیم و هم از طریق واتساپ می توانید در این برنامه انشاءالله تماس بگیرید و مسائلی رو که دوست دارید، صحبت هایی که دارید انشاءالله میشنویم. الله سبحانه و تعالی همه شما عزیزان رو حفظ بکند و همچنین خدمت همه عزیزانی که در کانال تشریف دارن. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و محمد طاها برادر عزیز، الله سبحانه و تعالی به شما ایمان و سعادت و توفیق نصیب بکند و الله سبحانه و تعالی قلب شما را پر از نور ایمان بگرداند. همچنین در این برنامه بعضی از سوالاتی که عزیزان از طریق واتساپ فرستادن رو هم انشالله بررسی خواهیم کرد و جواب خواهیم داد و تماس‌های شما را عزیزان رو هم خواهیم گرفت. بیننده عزیز گرامی، سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام استاد انصاری. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. زنده و سلامت باشید. استاد یک چند سوال داشتم، می‌خواستم به عرض شما رسانم. بفرمایید. آیا علمای اهل سنت و الجماعه آیا روایت‌های یزید پسر معاویه را قبول دارند یا نه؟ والله یزید روایتی نداره در کتب صحیح ما که قبول داشته باشن یا نداشته باشن. آیا در اول حکمرانیش یزید دست به کشتار خاندان پاک رسول اکرم زد یا نه استاد؟ اصلا یزید در کشتار خاندان رسول الله صلی الله علیه و سلم دست نداشت شخصا، و حتی طبق بعضی از روایات که روایات صحیح هست، امر به کشتن
اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم نکرده بود، فقط امر به گرفتن بیعت کرده بود، به زور یا به رضا. خب این یک کار اشتباه هست. یعنی عقیده جمهور اهل سنت و جماعت، الا شاید تعداد اندکی که یا ناسبی باشن یا که متأثر از فکر ناسبی باشن، که توجیه میکنن افعال یزید را، اما عموم اهل سنت و جماعت و جمهور علما به این عقیده هستند که او یک پادشاه ستمگر بود، یک حاکم ظالم و ستمگر بود و در تاریخ اسلام تنها ستمگر یزید نبود، از یزید ستمگرتر هم در بنی امیه بود، هم در بنی عباس بود و در همه سلسله ها، مثلا در سلسله های غزنویان و سلجوقیان و نمیدونم سامانیان و همین سلسله هایی که در مناطق خراسان هم حکومت کردن، همه اینا خوب بودن؟ همه پادشاهشون خوب بودن؟ نه، خوبم داشتن، بدم داشتن. یزید یک پادشاه بود، یک پادشاهی که بر کرسی نشسته بود که لیاقتش رو نداشت. بهتر از یزید بودن و انسانهایی بودن که مستحق امارت و خلافت بودن در زمان یزید، مانند عبدالله ابن زبیر بود، مانند حسین ابن علی بود، خیلی دیگری بودن که شایستگی حسن ابن علی بود، شایستگی خلافت را همه اینا داشتن. منتها ایشان بنابر حالا اجتهادی که سیدنا معاویه رضی الله تعالی عنه کرد، ایشان را جانشین خودش قرار داد و لیاقت این جانشینی رو نداشت. و آیا سوال دیگر این که آیا این کاری که معاویه رضی الله تعالی عنه کرد کار درستی بود؟ نه، کار اشتباه بود. ما معتقد هستیم که صحابه معصوم نیستن. صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ کدامشان معصوم نیستن، اشتباه میکنن و یک کار اشتباهی بود و یزید هم یک شخص یعنی مطلوبی نبود. اما ببینید خیلی از مسائلی رو که نسبت دادن به یزید اینا اکثرا حکایاتی است که شیعیان درست کردن. به طور مثال میگوین که یزید امر کشتن امام حسین رو داد، درست؟ یزید حاکم یک حکومتی بود که قدرتش از مصر گرفته تا چین، از خراسان گرفته تا آفریقا، همه اینا زیر حکومتش بود، درست؟ امام حسین در کربلا کشته شد، در دمشق کشته نشد، نه؟ و بعد از این که ابن زیاد برادر امام حسین و فرزندانشون، کسانی که زنده مانده بودن از واقعه کربلا، اینها رو به دمشق فرستاد. آیا یزید آنها را کشت؟ نکشت. مثلا امام زین العابدین علی ابن الحسین، علی فرزند حسین، جزء اسرایی بود که به دمشق فرستاده شد. یزید چی کار کرد با اونها؟ آیا اونها را کشت؟ نکشت. اونها را بالعکس اونها را تکریم کرد، اونها را با یک کاروانی از اهل بیت خودش، از نزدیکان خودش، اونها را صحیح و سالم به مدینه فرستاد. اگر یزید آنطوری که تصور میکنند یا به تصویر میکشند شیعیان که به این اندازه یعنی انسان وحشی و خونخوار بود که تشنه خون اهل بیت بود، خب اگه بقیوانده اهل بیت را میکشت در دمشق، یعنی کی جلوی یزید رو میگرفت؟ هیچ کس. پس دروغ ها زیاد گفته شده در مورد شخصیت یزید، دروغ هم زیاد گفته شده و بعضی آمدن او را به مرتبه از تقوا و پرهیزگاری بردن که اینم غلط است و این که ما بیایم به او تهمت هایی بزنیم که در شخصیت او وجود نداشته باشه اینم غلط است. بلکه یک پادشاه ظالم و ستمگر بود و الله سبحانه و تعالی با او محاسبه بکند. تلک امة قد خلت، این امتی است که گذشته است، لها ما کسبت ولکم ما کسبتم، آرچه انجام دادن برای خودشان انجام دادن، جزای خود را خواهند دید. ولکم ما کسبتم، شما هر کاری که انجام بدهید از شما پرسان می شود شما چه کردید. از شما در قبر نمی پرسن که یزید چه کرد. متوجه هستید؟ ولا تسألون عما كانوا يعملون، از شما نمی پرسن که آنها چه کار می کردن. به خاطر همین بعضیا در تاریخ می گردن، مثلا امروز چی میگن؟ یزید این همه ظلم و ستم کرد به خاطر اینکه بنی امیه با پیامبر دشمنی داشتن. شما را با خدا بیایید یه واقعی فکر بکنیم.
فتوحاتی که در وقت بنی امیه به نام اسلام شد، آیا بعد از بنی امیه تکرار شد؟ نشد. همان سرزمین هایی را که بنی امیه فتح کرده بودن ما از دست دادیم. بنی عباس و بقیه خلافت هایی که بعد از آمدن از دست دادن. پس اینا اگر دشمن پیامبر بودن، اسلام را به افغانستان و تاجیکستان چرا رساندن؟ سلامت باشید برادر. شک بودم که وقتی که نوار یکی از پراجانزاده ها را تماشا کردم، دوستی برای از این بینی‌های از سلسله های بسیار زد. دوستی حتی گویو که یزید فرمان داده باشد که حسین به قتل رسانده باشد و گویو که پسر حسین زین العابدین گویو که درخواست از زین العابدین از یزید که سر پدر ما رو حسین یعنی بر من برگردان، گویو که از یزید این خواهش وی رو اجرا نکرد. دروغ میگوید. همین تورجان زاده‌ای که همین تورجان زاده‌ای که همین مسائل را گفته است، من نوارش رو شنیدم. این خیلی سابقه است، یعنی این تقریبا مال حدود شاید 20 سال پیش باشد، الله اعلم، حدود 20 سال پیش. و بعد از اون که ما در مورد این نوار از خود ایشان پرسیدیم، گفتن اون وقت ما نمیدانستیم این مسائل رو. ایران رفته بودن، کتابای شیعه را خوانده بودن، متاثر شده بودن و گفتن این چیز حرفای سابق است، ما الان به این عقیده نیستیم، این عقیده ما تغییر کرده است، ما حقایق را فهمیده ایم. و این دروغایی است که اونها در کتابهاشان می نوشتند و در بین مردم نشر می کردن و بعضی از علمای ما از جهالت، از بی‌علمی، از نادانی همون چیزها را می گرفتن سر منبر می گفتن و بعضیاشان هم الحمدلله برگشتن از این حرفاشون. ثانیاً برادر عزیز، من در یکی از برنامه‌ها خدمت بینندگان نشانم دادم کسانی که امام حسین را در کربلا کشتن، عبیدالله ابن زیاد، سنان، شمر ابن ذوالجوشن، اینها همه شیعیان علی بودند که در جنگ صفین در صف حضرت علی با حضرت معاویه جنگیده بودند. متوجه شدید؟ اینا شیعیان حضرت علی بودند. در جنگ صفین امین شمر ابن ذوالجوشن، قاتل امام حسین، شمر ابن ذوالجوشن، این فرمانده یکی از گردانهای لشکر حضرت علی در جنگ صفین بود، شیعه علی بود. مشکل این است که شیعیان خودشان اهل بیت رو میکشن، بعد میندازن به گردن اهل سنت که یزید این کارو کرد، یزید در دمشق نشسته بود، شما حسین در کربلا شما کشتید. الله المستعان. تشکر از شما برادر. از استاد خداوند نگهبانتان باشه. سلامت باشید. جمیل نصیبتان گردان پروردگار برکت و عنایت در پدر و مادر شما خیر عنایت فرماید. خداوند همیشه نگهبانتان باشه. سلامت باشید. تشکر برادر. تشکر. مثلا دوستان عزیز اگر این صفحه رو نشان بدن، این کتاب مستدرک سفینة البحار از حاج شیخ علی نمازی شاهرودی، یکی از علمای بزرگ خودشان، در صفحه 43 باب شین، اینجا در پایین ببینید شمر ابن ذوالجوشن علیه آلاف الالوف اللعنه. شمر ابن ذوالجوشن که بر او هزاران هزار لعنت باد، تولد من الزنا، از زنا تولد شده. و کان یوم الصفین، یک لحظه، و کان یوم الصفین فی جیش امیر المؤمنین علیه السلام و قضایاه فی کربلا معروفه. میگه شمر ابن ذوالجوشن در جنگ صفین در لشکر حضرت علی بود و در کربلا کارایی که کرده است معروف است. یعنی شما تصور کنین در جنگ صفین ایشان در لشکر حضرت علی بود. کتاب دیگری هم خدمت شما نشان بدم، مستدرکات علم رجال حدیث، صفحه 220 جلد 4، شخصیت 6899، یعنی جز رجال شیعه آورده این رو. ببینید در این کتاب رجال جز رجال شیعه آورده. شمر ابن ذوالجوشن تولد من الزنا، از زنا تولد شده.
و کان یوم صفین فی جیش امیر المؤمنین علیه السلام، در روز صفین در جیش امیر المؤمنین بود و قضایاه فی کربلا معروفه. یعنی دوستان عزیز این در مورد همه تک تک اینها من میتونم اینجا برای شما مطالبی رو نشون بدم. حتی اینجا در این از سایت های معروف شیعیان است، ویکی شیعه است، سایت معروف شمر ابن زلجوشن میگه شمر پیش از آن در جنگ صفین در سپاه امام علی بود، ولی بعدها در جمع دشمنان امام و خاندانش درآمد و در زیارت عاشورا از شمر با لعن و نفرین یاد شده است. در مورد نسبش میگه بعد زندگی نامه شمر ابن زلجوشن در ابتدا از یاران امام علی بود. وی در جنگ صفین آن حضرت را یاری کرد و در مبارزه با ادهم ابن محرز باهلی از سپاه شام صورتش به شدت مجروح گشت، اما بعدها از لشکر امام علی جدا شد و به معاویه پیوست. شیخ مفید در کتاب خود با ذکر واقع حضور ترماه در شام و رساندن جواب نامه امیرالمومنین به حضور شمر بن زلجوشن نزد معاویه اشاره کرده است. پس از آن که امام حسین به کربلا رسید، عمر بن سعد فرمانده لشکر کوفه قصد جلوگیری از جنگ و خونریزی داشت و به دنبال راه حل مسالمت آمیز بود. این عمر بن سعد فرمانده لشکر کوفه است. ببینید، اما شمر ابن زیاد را که به نظر می رسید با قصد عمر بن سعد موافق است، به جنگ با امام تشویق کرد. قاتل امام حسین شیعه علی است. بعد میان میگن که حالا یزید این کار کرد، یزید اون کار کرد. این هم از سایت خودشون، حرف ما نیست که بعد بگید که والله وهابی ها این گفتن و سلفی ها این گفتن و اهل سنت این گفتن. در سایت مکتبت شیعه هم در اینجا این روایت رو آورده. در مستدرکات علم رجال حدیث شخصیت شماره 6899 شمر بن زلجوشن و کان یوم صفین فی جیش امیر المؤمنین. الله المستعان. بله سلام علیکم، بفرمایید. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. سلامت باشید، بفرمایید. بخیر باشید. یک سوال داشتم استاد محترم. یگان تا که شعر میکنه استاد محترم، باز در شعر که است مثلا دعوت به مشروع خود که است خدا را یعنی ذکر میکنه، این حکمش از دیدگاه اسلامی چی است استاد محترم؟ ببینید الله سبحانه و تعالی، من خدمتتان این آیه رو بیارم، بهترین جواب را الله متعال به شما میدهد. و الشعراء یتبعهم الغاؤون الم تر انهم فی کل واد یهیمون و انهم یقولون ما لا یفعلون. میگه که شاعران کسانی هستند که گمراهان از آنها پیروی میکنند. آیا ندیدی که آنها در هر وادی، وادی یعنی دره، در هر وادی، در هر دره سرگشته و حیران هستند و بیگمان و انهم یقولون ما لا یفعلون، و آنها بیگمان چیزی میگویند که خود به آن عمل نمی کنند. به طور مثال حافظ شیرازی میگه که اگر آن ترک شیرازی به من بخشد تن و جان را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. همین حافظ همین کارو میتونست انجام بده؟ خب سمرقند و بخارا ملک باب کلانش که نبود، نه؟ خب اینا همه ببینید شاعرها عموما، مولوی باشه، حافظ باشه، سعدی باشه، عمر خیام باشه، عبید زاکانی باشه، فردوسی باشه، همه این شاعرها که هستن ادبا هستن. خداوند به اونها یک موهبه ای داده که به جایی که در راه درست استفاده کنن، آمدن در راه شعرگویی استفاده کردن و در اشعارشان، یعنی بعضا به ظاهر بعضی از اشعارشان کفریات هم هست، فسق و فجور هم هست، فحش و ناسزا هم هست، مبالغات هم هست،
و بعضی از اینها که اعتقاد به وحدت وجود دارن و این کفر است. اعتقاد به وحدت وجود داشتن انسان رو از دایره اسلام خارج می کند و به خاطر همین ما اینها رو به خاطر ادبیاتشان، به خاطر موهبتی که در شعر داشتن و همه شعرهایشان هم بد نیست، همه شعرهای اینها بد نیست، شعرهای خوبی هم دارن و واقعا استعداد دارن. یعنی مثلا شما ببینید امروز ما در بین شاعرای فارسی زبان یک شاعری نداریم که یک بیت درست و زیبای فارسی بتواند بنویسد. درست؟ مولانا مثلا آمده 2 جلد کتاب نوشته، هر کدامش 700-800 صفحه پر از شعر، نه تنها به فارسی، شعرهایی دارد که مثلا یک بیتش به فارسی است، یک بیتش به عربی است. امروز در بین شاعرای فارسی ما داریم یک شاعری که 4 تا بیت فارسی درست حسابی بتواند بسرایت؟ نه، استعداد داشت. مثلا شما یک شعر کامل در یک صفحه کنیم صفحه دارد. مولوی میگه که لیلی لیل مایی، سلطان قلب مایی، یا لذت اللیالی یا بهجت النهاری. یک بیت به عربی است، یک بیت به فارسی است. استعداد داشتن، شاعرها بودن، ادیب بودن، اما بعضیا میان اینا رو به سطح که مثلا مثنوی هم پایه قرآن است و مثنوی تفسیر قرآن است و مثنوی کتاب نمیدونم این است و آن است و در نزد اونها مثنوی از قرآن هم ارزشش بالاتر است. این غلط است، این غلو است، این افراط است. و اونها معصوم نبودن، اشتباهاتی داشتن. الله سبحانه و تعالی اثر تقصیراتشان بگذارد. زنده باشید. سوال نشنوید استاد محترم؟ بله بفرمایید. سوال از خاطر پرسیدن استاد محترم که یکی از دوستان بود یک روز هم که یک شعر مانده بود، یک آهنگ بود دیگه. باز دو آهنگ کی بودک که یعنی هم شاعر کی بودک با همو معشوقه بگیم چی بگیم و یعنی میگفتن که خدای منی. باز ما او را گفتم که شعر کفری و شرکی است، اینو گوش نکن. او بر من یعنی قسم گفته که استاد محترم که تو معنای شعر هم نمیفهمی، یعنی مفهوم شعر دیگه چیز است. یعنی من خواستم اینجا از شما سوال اینو بپرسم که این که میگن که مثلا مفهومش آیا مثلا ما میتونیم که معشوقه فریادگی خود ما اصلا برای دو قسم جواب دادم. مثال محترم گفتم خدا یک خداست، ما و شما کلمون واحد هستیم، خداوند یک خداست و که تو غیر خدا را که حتی اگر مفهومش هم تغییر داشته باشه خدای ما الله جل جلاله است و ما اجازه نداریم اینقدر مثلا وقتی که عاشق یک نفر باشی یا محبت داری تو به اون درجه محبت برسانی که بازور خدا بودی. دیگه خواست من سوال کنم بخاطر که باز او شما را که از ویدیوهای تان میبینه استاد محترم، باز ما گفتم یک سوال میکنم از استاد انصاری محترم که چی میگن، یعنی حکمش از دیگه اسلام چی است که یعنی گفته از او میگه تو برای ما گفت که تو معنی شعر نمیفهمی، تو گفت نمیفهمی تو گرد ندار. ما گفت درست است که نمیفهمم، باز من یک پرسان میکنم که چی میگی. تشکر از شما. باشه چشم کمی دیگه هم در این مورد صحبت میکنم. تشکر. زنده باشید. سلام. ببینید شعرهایی که به طور مثلا در عرفان میگن که هر جایی که می آمده است، هر جایی که می آمده است یا شراب آمده است یا ساقی آمده است یا پیاله آمده است، مثل حافظ که میگه الا یا ایها الساقی ادر کأسا و ناولها که عشق آسان نموده ولولی افتاد مشکلها. میگه در اینجا می ذوق وجدان است، می ذوق وجدان است. هر جایی که معشوقه ذکر شده، منظور الله سبحانه و تعالی است یا منظور رسول الله صلی الله علیه و سلم است. ببینید اصلا الان مثلا شما بیاید در یک محکمه شرعی اسلامی یک نفر بیاید به الله توهین بکند سبحانه و تعالی، بعد برود در این محکمه بگید منظور من این نبود، منظور من از این توهین کردن این بود که فلان فلان شود. آیا محکمه بر اساس منظورش حکم صادر می کند یا بر اساس ظاهر حرفش؟ بعد اینجا میان چی میگن؟ متصوفه چی میگن؟ یکی شریعت است، یکی طریقت است. شریعت ظاهر است، طریقت باطن است. نه، اسلام نه شریعت و طریقت و ظاهر و باطن و فلان ندارد. قرآن یک کتاب واضح و آشکار است. دین اسلام دین پنهانکاری نیست که تو برو با 4 نفر در یک گوشه زیرزمینی بشین 4 تا بیت و نت رو بخوان بگو که ما باطن اسلام را فهمیدیم و اینایی که در مسجد میرن قرآن میخوانن اینا ظاهر دین رو فهمیدن. این غلط است.
و اینکه این شعرها رو ما امروز بیایم اینا رو تعویل بکنیم، تفسیر بکنیم، برای اینکه نه والله منظور حافظ و مولانا و سعدی و اینها منظورشان معشوقه‌ای که به اصطلاح عبارت از یک دختری باشد، جنس مؤنثی باشد که به او میل داشته است، نیست، بلکه منظورش خدا است. تو اصلا این منظور از کجا آوردی؟ حافظ به تو گفته، سعدی به تو گفته، مولانا به تو گفته. این اولا. ثانیاً آیا همین اصطلاحات را استفاده کردنش به الله سبحانه و تعالی درست است؟ نه خیر، درست نیست. به خاطر همین ما در قرآن کریم هیچ جایی از کلمه عشق استفاده نشده در محبت. مثلا و من آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا الیها و جعل بینکم موده و رحمت. چرا در اینجا مودت ذکر شده؟ چون مودت یک چیزی بالاتر از عشق است، بالاتر از محبت است بین زن و شوهر. چرا نسبت به الله و رسول قل ان کنتم تحبون الله محبت ذکر شده؟ این اصطلاحات شرعی است. کسی بیاد یک اصطلاحات من درآوردی خودش را، عشق را مثلا به الله نسبت بده. کسانی که امروز با کلمه عشق نسبت دادنش به الله سبحانه و تعالی مخالف هستند، دلیلشان دلیل واضح و آشکار و قانع کننده است. عشق تنها محبت نیست، تنها مودت نیست. عشق در او میل جنسی هست، محبت هست، در او اغراء هست، در او هوس هست. مثلا یک پسری امروز در جمع ما و شما که همه فارسی زبان هستیم، زبان ما رو دیگه از ما بهتر کسی نمیفهمد، کسی بگوید من عاشق دختری هستم، آیا منظورش این است که این دختر را بگیرد داخل یک مومیایی شیشه‌ای بگذارد در گوشه خانه، هر روز بیاد نگاه بکند؟ هیچ احمقی این رو نمیگه. همه از این گپ این رو میفهمن که این شخص میخواهد با این دختر ازدواج بکند، یا از او کامجویی بکند، یا از او لذت ببرد. امروز گده میان عشق آسمانی است و عشق پاک است و همون عشق پاک و آسمانی تو، آخرش تو معشوقت میگیری در آسمان، مثل بالونی که در آسمان کابل آمریکایی‌ها گذاشته بودن در آسمان نگرش میداری. نه خیر، آخر میبریش در اتاق خواب. پس این عشقی که تو میگی آخرش چی است؟ ارضای جنسی است، شهوت است. و این چیز حرام نیست که تو یک دختری را، زنی را دوست داشته باشی، عاشقش باشی، با او ازدواج بکنی، شهوتت رو هم در راه مشروع استفاده بکنی، ارضای جنسی هم بشی، مگه اشکالی داره؟ نه، بلکه عبادت است. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید کسی که با همسرش هم بستر میشه برای او صدقه است. صحابه تعجب کردن یا رسول الله چطور صدقه است؟ گفتن اگر این رو در حرام میکرد مگر گناه نبود؟ گفتن گناه بود. گفت حالا که در حلال انجام میده براش صدقه است. خیلی آسان است دین. اینا دین رو یک چیز پیچیده قرار دادن. ظاهر دارد و باطن دارد و فلان دارد و این دارد. نه بابا، نه باطن دارد نه چیزی. دین واضح و آشکار و صریح و پیامبر در زیرزمین مسجد نبی 4 تا شیخ و مولای صوفی رو در اونجا جمع نکرده بود که برای اونا باطن دین رو یاد داده باشد و به صحابه ظاهر دین رو یاد داده باشد. هر چی که بوده در نزد پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم برایشان یاد داده. و حتی الله متعال پیامبر رو هشدار میدهد یا ایها النبی بلغ ما انزل الیک فان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. پیامبر ابلاغ بکن هر چی که از طرف الله برای تو رسیده. اگر ابلاغ نکنی الله سبحانه و تعالی تو رو این وظیفه رو که به تو داده تو به شکل کامل انجام نداده ای، وظیفت رو ناقص انجام داده ای. والله یعصمک من، کسی هم از خداوند تو رو حفظ میکند. به خاطر این پیامبر چیزی پنهانی به کسی یاد نداده که امروز اگه بیان که اسلام ظاهر دارد و اسلام باطن دارد و دین باطن است و دین ظاهر است و دین طریقت است و دین شریعت است. نه بابا، دین فقط شریعت است. غیر شریعت هیچی دیگری در باطن نیست. هر چی که این صوفیای مزخرف و گمراه میگن که والا باطن است و فلان است و این است و طریقت است و همه اینها به خاطر چی است؟ فقط جیب خودشان رو پر کردن است. هیچ چیز دیگری نیست. فبه همین دلیل این اشعاری که امروز مردم به نام اشعار عاشقی میارن و بعد میگن که این منظورش خدا بوده و این بوده و اون بوده، یعنی
الله المستعان. اینا همش مزخرفات است. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. درود و رحمت و سلام الله سبحانه و تعالی بر شما جناب استاد. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد گرامی جمعتان مبارک واسطید. سلامت باشید، زنده باشید. استاد محترم، در سوره المؤمنون آیه 5 الی 7 در اینجا ذکر شده که شرمگاه هایتان را حفظ کنید مگر بر زنان و او ما ملکت ایمانهم بر کنیزانتان. آیا کنیز حکم زن را دارد، حکم نکاح شده را دارد، در چی شرایطی؟ بله، ببینید ما در اسلام یکی زنی هست که زن آزاده ای که یک نفر میره خواستگاری میکنه با حضور پدرش، مادرش، ولیش. ولی دختر کی است؟ پدرش نباشه برادر بزرگش، برادر نداشته باشه عمو، دایی یا کاکا، ماما به اصطلاح افغان ها. او را نکاح میکنن. درست؟ یک تعداد زنهایی بودن در اون زمان، این زنها نه ولی داشت، نه خانواده داشت، نه سرپرست داشت، نه کسی داشت که آدم بره از اونها خواستگاری بکنه. اینها در بازار خرید و فروش می شدن. من در یک برنامه مفصل صحبت کردم که مشکل بردهداری که یک مشکل اجتماعی بود، اسلام آمد طی مراحل این مسئله را حل کرد که تا امروز که چیزی به نام بردهداری وجود نداره. حتی مثلا تا اواخر دوره عباسی‌ها و تا اون وقتا مشکل بردهداری از جوامع اسلامی حل شده بود، منتها در جهان حل نشده بود. جایی که اسلام نرسیده بود هنوز حل نشده بود. به خاطر همین اسلام آمد برای همه این مسائل قوانینی رو ایجاد کرد. به طور مثال ملک یمین میگد او ما ملکت ایمانهم، یا ملک یمین در اصطلاح فقهی بهش میگن. ملک یمین کی است؟ زنهایی که در بازار برده فروشی آنها را می آوردن می فروختن، بیشتر هم از طرف همین کشورهایی که امروز دم از حقوق انسان و حقوق بشر و فلان میزنن. تا سال تا زمان ابراهام لینکلن در آمریکا بردهداری بود. از آفریقا انسانها رو می آمدن، قریه ها رو محاصره می کردن، انسانها رو در کشتی بار می کردن، می بردن در بازار واشنگتن، در اونجا می فروختن. متوجه هستید؟ بله. این برده ها وقتی که در بازار دست به دست می شدن وقتی به سرزمین های اسلامی می رسیدن، مسلمان ها طبیعتاً اسلام نیامد که بردهداری رو یک مرتبه در زمان مکه و مدینه اینها رو منع بکنه، چون اگر منع میکرد این برده ها در کوچه و بیابان آزاد می گشتن. خب اینا رو کی می گرفت نان میداد؟ کی به اینا کار میداد؟ یعنی اینا نه سرمایه داشتن، نه خانواده داشتن. طرف رو مثلا اسیر کرده بودن، از بریتانیا فروخته بودن در بازار آفریقا، از اونجا آمده بود مثلا در مکه. و تعدادی از صحابه برده بودن، مانند بلال، مانند صهیب، مانند زید ابن حارث. اینا همه برده ها بودن که اینها رو در بازار مکه خریده بودن. بعد برای اینا حقوق قائل شد. مثلا پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که وقتی که برده دارید، برده تان را از همان لباسی که خودتان میپوشید بپوشانید، از همان غذایی که خودتان میخورید بخورانید، در همان جایی که خودتان زندگی میکنید با آنها هم جای بدید. مساوات به این اندازه در تاریخ بشر وجود نداشته. زنی که ملک یمین هست دقیقاً همه حقوق کی رو دارد؟ همسر اصلی رو دارد. عده میگیرد، فرزندش فرزند پدر و مادر محسوب میشود، به اصطلاح حق زنا کردن و فحشا و به اصطلاح فساد و این چیزها رو ندارد. کل حقوق اجتماعی یک زنی که آزاده باشد و زن اصلی باشد رو اون رو هم دارد. در ضمن بعضی از دشمنای اسلام یا از ملحدین مثلا میان انگشت میگذارن که اینها میگرفتن با این زنها زنا میکردن. یک مسئله خیلی واضح رو به شما بگم. آیا این زنهایی که برده بودن اینها نیاز جنسی نداشتن؟ داشتن. خب اینا انسان بودن. اسلام آمد این رو در چارچوب خانواده گفت نیازهای جنسی اینها رو هم برآورده بکنید، می توانید با اونها هم بستر شوید. و بعد از اینکه ایمان می آوردن صاحب اینها یا مالک اینها
اینا رو آزاد میکردن. در حدیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم هست که یک نفر کنیزی داشت، یک دختری بود، آمد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم، یا رسول الله این فکر کنم این کنیز من مسلمان شده. رسول الله از او پرسان کردن، گفتن الله کجاست؟ میگه به طرف آسمان اشاره کرد، اینطوری بالا اشاره کرد، گفت آزادش کن، اینها مؤمنه، اعتقها فانها مؤمنه، آزادش کن که او مؤمن است. و اکثر برده هایی که آزاد شدن در زمان صحابه و تابعین بردهایی بودن که مسلمان شدن و بعد از این که مسلمان می شدن دیگه حقوق کامل یک انسان رو در جامعه داشتن، شهروند درجه دو نبودن. مثلا امروز شما به عنوان یک افغانی مثلا برید در آلمان تابعیت بگیرید، 30 سال بعدم شما شهروند درجه 2 هستید، شهروند درجه 1 نیستید. کل همه کشورهای دنیا اینطوری است. به شما به دید یک کسی میبینن که اصالتا آمریکایی نیستید، اصالتا آلمانی نیستید، اصالتا فرانسوی نیستید. اما اون زمان اینطوری نبود، نه، هر کسی که مسلمان میشد خلاص امین مسلمان شهروندی بود و از کل امتیازات مسلمان بهره دار میشد طرف. چه وقتی حکم باطل میشه؟ یعنی وقتی که یک کنیز بخش یک انسان حلال میشه، تا چی زمانی حلال میشه تا چی زمانی دوباره از حکم حلال شدن خارج میشه؟ کنیز تا وقتی که در اختیار یک مردی هست، مرد مسلمان، گفتم اگر که به عنوان همسرش باشه حکم همسرش رو داره، یعنی کل شرط و شرایط زندگی حکم همسرش داره. اما حکم کنیز و برده آیا در اسلام از بین میره، باطل میشه یک زمانی؟ اصلا اسلام در هیچ جای نگفته که شما برید برده بگیرید. یک آیه قرآن بیارید که گفته باشه برید برده بگیرید، یک حدیث بیارید که گفته باشه برید برده بگیرید. اصلا اسلام نگفته که شما برده داری بکنید، چرا بیای باطلش بکنه؟ اصلا اسلام با برده داری مخالف است. اما یک مشکل جامعه‌ای که وجود دارد آن را به شکل قانونی و به شکل منظم و واقعی میخواد حل بکند. به طور مثال کسایی که معتاد شراب هستند، درست؟ آیا می توانید که یک روزه شراب سرش قطع بکنید؟ نه. کسایی که معتاد مواد مخدر باشه میشه که یک روزه مواد مخدر رو سرش قطع بکنید؟ نمیشه. نه، به تدریج. آفرین. اسلام هم مثلا شراب رو آمد به تدریج منع کرد. اول گفت که در این شراب منافع زیادم هست، ضررهایی هم هست، ضررهایش بیشتر از منافعش هست. آیه اول. یک تعداد انسان‌های عاقل گفتن مادامی که ضرر شراب بیشتر از فوایدش هست، خب چرا به استفاده بکنیم؟ چون شراب یک سری استفاده‌های طبی هم دارد، یک سری استفاده‌های صنعتی هم دارد. گفتن که چرا استفاده بکنیم؟ استفاده نمی‌کنیم. اینا 20% جامعه بودن، انسان‌های عاقل. بعد از 1 سال، 2 سال، 3 سال آیه دیگر نازل شد، لا تقربوا الصلاة و انتم سکارى. وقتی که خمار هستید، نیشه هستید، نماز نزدیک نشوید، نماز نخوانید. تعداد دیگری از جامعه چی گفتن؟ گفتن مادامی که شراب ما را از نماز که ستون دین است از این منع می‌کند، چرا شراب بخوریم؟ نمیخوریم. ترکش کردن. الان 20% اول ترک کرده بودن، حدود 50%، 60% به خاطر نماز ترکش کردن. چند فیصد جامعه شراب نمیخورد؟ باقی مانده در سوره مائده. آفرین. 70% جامعه، 80% جامعه شراب نمیخورد. بعد از اینکه اسلام دید که جامعه اکثریت شراب استفاده نمیکنن، بعد از اون آیه نازل شد که انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه. کلا ترکش کنید، دوری بکنید. بعد از اون این 20% که سرش تاثیر بد بکنه، اعصابش خراب شود، جامعه رو حداقل مختل نمی کند. اما اگر روز اول منع میشد، نصف جامعه نشه شراب، خمار شراب می آمد در کوچه و بازار، یکی دیگری رو میکشتن، یکی دیگری رو میزدن، خب جامعه به هم میخورد. به خاطر همین این کتاب و این قوانین از طرف پروردگاری نازل شده که ما رو خلق کرده و میداند که الله سبحانه و تعالی که چگونه ما را به طرف راه درست راهنمایی بکند. در بعضی از موارد با نزول یک آیت قطعی، به طور مثال اگر بگویید که سر از امروز دیگه هیچ کس زنا نبکند، خیلی آسان است، درست؟ مردم میتوانن زنا نکنن، میتوانن برن ازدواج بکنن. اما روز اول نمیشد که بگن که سر از امروز دیگه کسی شراب نخوره. اما بعضیا چی میگن؟
چرا یک نص صریحی در قرآن نیامده که اصلا بردهداری حرام است؟ گفتم در کجا گفته که حلال است؟ حالا در هیچ جای اسلام یک نص بله در هیچ جای اسلام یک نص صریح نیامده است که ادرار و غائط انسان حرام است. آمده است همین یک نصی؟ نیامده. اما آمده که نجاست، هر چی که نجس است حرام است. به طبیعت حال وقتی که نجس است حرام است. ایج انسان عاقل امروز نمیپرسد که چرا در قرآن آیه وجود ندارد که بول و ادرار چرا حرام نیست. چون طبیعی است که حرام است. یعنی هیچ که انسان عاقلی کارو نمی کند، نه قبل از اسلام نه بعد از اسلام. به خاطر همین در هیچ جای اسلام امر بردهداری نیست و در هیچ جای اسلام حرام قرار دادن بردهداری نیست. اما قوانین حفظ بردهداری، طریقه تعامل با برده چرا هنوزم هست در قرآن؟ چرا هست؟ چون امکان دارد بار دیگر این اتفاق بیفتد. به طور مثال جنگی صورت گرفت در غرب، در شرق، در آفریقا، در اینجا عده‌ای از مردم اسیر شدن، برده شدن، در بازار فروخته شدن. مسلمان ها با اینا چگونه باید رفتار بکنن؟ طبق همین آیاتی که در قرآن است برخورد میکنن. تشکر از شما برادر است. حرفی برای گفتن دارید؟ بله. صحبت دیگری هم دارید؟ و درباره سوره میگم بسیار وقتی تاثیر بود کمی جمعه فرماید که با دایت بعدیش که و جز اینها دیگه هر که از آنها تجاوز کند تجاوزکارانند و چرا وقتی شیعیان ایرا میشنوند چرا مدعا و صیغه و کارا را انجام میدن؟ آیا آنها به قرآن ایمان ندارند؟ اینمی آیت یکی از آیاتی است که رد صیغه کردن است. چون اگر صیغه کردن حلال میشد، خداوند در اینجا میگفت که الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم او امرأة التي استمتعتم بها. می اومد در اینجا نه زنی که شما با آن صیغه کردید. مادامی که زن صیغه‌ای در اینجا ذکر نشده است، پس غیر از این هر عملی که مسیار باشد، مسمار باشد، صیغه باشد، متع باشد، ازدواج به نیت طلاق باشد، همه اینها حرام است. و جناب استاد یک سوال آخر داشتم در مورد تلاوت قرآن عظیم‌الشان یا قرائت تلاوت قرآن عظیم‌الشان. در صحیح البخاری حدیث 4992 آمده است که قرآن بر 7 وجه نازل شده یا تلاوت میشه و روی که ما میخوانیم بر روایه حفظ و عن عاصم است که بیشتر اهل سنت به این طریقه میخوانند و در خیلی کشورهای افریقایی وقتی ما در سایت هایشان داخل میشیم تلاوتشان کمی از لهجه ما فرق داره. مثلا وقتی ما میگیم مسمى و میگن مسمی در آیت قرآن عظیم‌الشان سوره احقاف است. بله. ما به یک شکل دیگر تلاوت میکنن. آیا تلاوتشان درست است؟ ما بشنویم یا همچنان از شیعیان؟ بله، از آخر بگیم شیعیان تلاوتی که میکنن عموما تلاوت حفص از عاصم رو میکنن. تلاوتی یک روایات تلاوت قرآن است و هیچ اشکالی ندارد. قرائات سبعی که شما ذکر کردید این قرائات رو فقط در لهجه فرق است. مثلا در روایت حفص میگه مالک یوم الدین، الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. در روایت قالون مثلا چی میگه؟ ملک یوم الدین. ملک و مالک چه فرق دارد؟ ملک و مالک در معنی فرق دارد؟ در معانی نه، در معانی فرق نیست. در معانی فرق نیست. فقط این به اصطلاح لهجه هایی است که به طور مثال یک مثال ساده بدم که متوجه شوید. مثلا ما در کابل میگیم که خودم، درست؟ در بدخشان میگه خدم، درست؟ خودم و خدم چقدر فرق داره؟ در لهجه و صحبت کردن خیلی لهجه ها هست. دقیقاً همین قدر فرقش است فقط. بخیر باشین جناب استاد. سلامت باشین. زنده باشید. عزت دنیا و آخرت نصیب شما و مردم اهل سنت. سلامت باشید. بارک الله فیکم. خدا نگهدار شما. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. سلام استاد. خوب هستین استاد؟ سلامت باشید.
استاد یک ویدیویی شما گذاشته بودین در یوتیوب با عنوان آتش زدن مردم توسط صفویه. مطلب بسیار جالبی بود. خواستم حکومت صفوی رو به حکومت فعلی ایران جمهوری اسلامی تشبیه کنم که جمهوری اسلامی هم سیل بسیار زیادی از انسان‌ها رو اعدام کرده، به خصوص علمای اهل سنت رو. حتی تو یکی از این کتاب‌هایی که معرفی می‌کردن توی این حوزه‌های علمیه خودشون نوشته بودن که شاه عباس قوی‌ترین شاه سلسله صفوی باسن شما رو بد سوزونده. باسن شما رو خیلی بد سوزونده استاد. صفوی‌ها خیلی باسن شما رو سوزوندن. چرا شما وقتی همیشه برنامه ما رو می‌بینید باسنتون میسوزه، مشکلتون چی است یعنی؟ اینها وقتی که بچه شیعه میره در حوزه علمی قم مدتی در خدمت آخوندهای بشکه‌ای قرار میگیره و به خاطر که اونجا تمرین بکنن مسائلی که ایشون خیلی تجربه داره در اون زمینه، این بشکه‌ای که میگیم دلیلش میدونید چی است؟ اینا رو میبرن اونجا، بعد یک بشکایی هست داخلش پر از گچ سیمان میکنن، بعد دستای اینها رو میگیرن داخل این بشکه‌ها تا اینجا فرو میبرن. این که این سیمان یا این گچ که خشک شد دیگه این دستا در اونجا میمانه، دیگه این بیچاره کاری نمیتونه انجام بده. بعد این آخوندا که هستن دیگه ترتیبشون رو میدن هر طوری که خودشون خواستن. به خاطر همون به اینها میگن آخوندهای بشکه‌ای. اینا عادتاً یک دوره‌ای رو میگذرانند در حوزه و این واقعیت است. یعنی دوستان رو فکر نکنن که من دارم شوخی میکنم و این واقعیت است و این از دوران صفویت این رسم مانده، چون اولین حوزه‌های علمیه رو کیا درست کردن؟ صفوی‌ها درست کردن و این رسم مونده. به خاطر همون بیچاره که اونجا میره دیگه صداش در نمیاد. حالا اخیراً که دیگه با این تکنولوژی و با این چیزا خیلی هم اینها رو مستند میکنن، به خاطر که آخوند بیچاره فردا نشه که خلاصه هدایت بشه یا کاری بکنن که به ضرر مذهب شیعه و به ضرر جمهوری اسلامی تمام بشه. به خاطر این یک دوره‌ای هست در حوزه علمیه که این دوست عزیزمون واقعا تجربه داشتن در این زمان و دوره‌ای رو گذراندن. مثل این که امیدواریم که الله سبحانه و تعالی هدایتشون بده. تربیت آخوند جماعت دیگه بهتر از این نمیشه و من تعجب میکنم وقتی که اینها برنامه ما رو میبینن چرا بعضی قسمت‌های بدنشون تحریک میشه. الله المستعان. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم آقا انصاری، صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ سلامت باشید دوست عزیز، بفرمایید. آقا انصاری دیر مدت وقت است که کوشش دارم همراه شما به تماس شدم، بالاخره امشب موفق شدم تماس من همراه شما رخ شد. سلامت باشید، الله مطالبتون کنه برادر عزیز. در مورد خلافت تکوینی آقا انصاری میخواستم صحبت کنم، نقدی داشتم. بفرمایید میشنیم. آقا انصاری امی اولین آیه‌ای که در مورد خلافت نازل شده بود آیه‌ای که است که اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. بله. درسته؟ بله، این در مورد خلافت تکوینی نیست. بله، یا به اینجا میبینیم وقتی که خداوند جل جلاله میخواست که حضرت آدم به عنوان خلیفه تعیین کنه، ملائکه اعتراض کردن، گفتن آیا تو کسی را به روی زمین خلیفه قرار میدی که او فساد و خونریزی میکنه؟ درسته؟ بله. به اینجا معلوم میشود که خلافت آدم علیه السلام تکوینی نبوده. به اینجا خداوند او را من حیث یک کاندید خلیفه او را پیشنهاد کرده و ملائکه هم من حیث رایدونده اینجا به مجرد تعیین خلیفه را قبول نکرده و حق اعتراض خود پیش کردن. درسته تا اینجا؟ درست. خب و بعد از اونی باز خداوند کارنامه های آدم به ملائک معرفی کرد که گفته بود شما ببینید به انسان همه ما اسما را آموخت و بعد از اونی گفت که ایره به ملائک گفت که شما اسما را بیان کنید که اسما را بیان کرده نتونید و بعد از اونی حضرت آدم علیه السلام تمام اسما را بیان کرد. در حقیقت کارنامه های خلافت خود به انسان به ملائک بیان کرد که من که به عنوان خلیفه روی زمین تعیین میشم این استعدادها را دارم.
نه این حرف شما مخالف آیه قرآن است برادر عزیز. خونه گوش کنید و بعد از این ملائک که سجده کرد در حقیقت سجده به آدم نکرده بود، بلکه چی کرده بوده؟ بلکه من حیث یک رأی اعتماد داده بوده که وقتی که حالا انسان کارنامه خود به ما معرفی کرده این قابلیت ای را داره که من حیث خلیفه بر روی زمین باشه و اینجا به او در حقیقت این سجده به آدم نبوده، در حقیقت یک نوع بیعتی بوده که به همراه آدم علیه السلام کرده. خب پس ما به اینجا وقتی به ثابت می شود که اولین شخصی را که خداوند جل جلاله من حیث خلیفه بر روی زمین تعیین کرده بوده که حضرت آدم علیه السلام بوده، خلافت او تکوینی نبوده، نیازمند بیعت بوده و ملائکه من حیث رای دهنده به او رای اعتماد دادن و همراه او بیعت کردن. پس چگونه می تواند خلافت حضرت یعنی تکوینی باشه؟ حرف شما درست، اما یک حرفی که یعنی تفسیر دقیق این آیه این است که الله سبحانه و تعالی آدم علیه السلام رو خلیفه خودش تعیین نکرده. درست قبول دارم من حیث خلیفه خود تعیین نکرده بوده، در حقیقت پایه‌گذار خلافت بوده. خلافت آدم علیه السلام اولین خلیفه روی زمین بوده، به پلوی از اینکه نبوت به او داده بوده و پلوی از او خلافت هم داده. نبوت یک چیزی هسته که ضرورت به اعتراض نیست، به او کسی مخالفت کرده نمیتونه، حرف او حرف حق است. وقتی که آدم علیه السلام من حیث گفته اگر تا پیامبر تعیین کرده بوده به او هیچ کسی نه حق گفتن گپی را داره و نبوت یک امر تکوینی می باشه. اما در موضوع خلافت اولین اصول خلافت را به این تعیین کرده بوده که وقتی که کسی من حیث خلیفه تعیین میشه بعد او ضرورت به بیعت داره و بعد به او رای اعتماد و رضایت کسی که در زیر دست او می باشه رضایت اونها شرط است و به همین جهت ملائک من حیث یک بیعت کننده به همراه آدم علیه السلام بوده بر روی زمین. دقیقاً همین است. و حتی ببینید همونطور که شما فرمودید مسئله نبوت مسئله ای است که در او انسان اختیار ندارد، یعنی الله سبحانه و تعالی. اما در بود خلافت که هسته بدون رضایت مردم، بدون بیعت مردم، بدون بیعت آگاهانه نمیتونه شخصی به خلافت برسه. به همون خاطر ما میگیم اولین خلیفه ای که بر روی زمین تعیین شد که حضرت آدم علیه السلام بود، او هم ضرورت به بیعت بود. ببینید سجده اینجا سجده در حقیقت یک نوع بیعتی بوده که ملائکه به همراه آدم علیه السلام کرده. دقیقاً. ببینید حتی ما میتوانیم مثلا دعا بکنیم که پروردگارا ما را امام مردم قرار بده، اما نمیتوانیم دعا بکنیم که پروردگارا ما را نبی و رسول قرار بده. چرا؟ چون که مسئله امامت یک مسئله ای است که بستگی دارد به تقوا و پرهیزگاری، یک مرتبه است که اکتسابی است. انسان میتواند هم مثل همون دعایی که همیشه میخوانیم که الله سبحانه و تعالی به ما میگه ربنا هب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. بار الله ما را برای متقیان امام قرار بده. و دیگه میخواستم که در مورد همه رد خلافت تکوینی خودی خلافت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مثال بدیم. ببین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در بود نبوت من حیث پیامبر آخرین پیامبر از طرف خداوند جل جلاله فرستاده شد و در هیچ کسی دخالتی هم نداره، هیچ کس حق اعتراض هم نداره و پیامبریش تکوینی است. اما در بود خلافت خود که من حیث آخرین شخص به روی زمین آمده بود و خلیفه روی زمین هم بود و در بخش خلافت خود که خلافت خود بنیانگذار در مدینه منوره کرده بود رضایت مردم به دست آورد، بیعتش به دست آورده بود. ما میتونیم به بیعت عقبه اول، بیعت عقبه دوم و بیعت رضوان ما اشاره داشته باشیم. یعنی خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم در بود خلافت خود، در بود حاکمیتی که با مردم داشت، جدا از نبوت خود رضایت مردم به دست آورد، بیعت مردم به دست آورد. بدون رضایت خلافت خود پایه‌گذاری در مدینه نکرده بود. چرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مکه گفته اگه تا خلافت خود پایه‌گذاری نکرد؟ چون در اونجا بیعت مردم نداشت. اما در بود نبوت خود مدت 13 سال اونجا دعوت داشت. اما پیش از اینکه به مدینه منوره بیای خلافت خود پایه‌گذاری کنه چی کرده بود؟ رضایت مردم به دست آورد و از اونا بیعت گرفته بود که نمونه‌اش بیعت عقبه اول و بیعت عقبه دوم و بیعت رضوان است. درست.
درست. پس وقتی که خود پیغمبر خدا هم که من حیث یک پیامبر بوده او بیعت از مردم داشته بوده، پس هیچ گاه ما نمیتوانیم بگیم که خلافت حضرت علی تکوینی بود. از اینجا معلوم میشه که نبوت یک امر تکوینی است، اما خلافت که است امر تکوینی نیست و باید بیعت صورت بگیره، ولو که یک پیامبر هم باشه در بعد خلافت خود بعد رضایت مردم به دست بیاره و خلافت خود اساس گذاری کنه. درست. تشکر از شما برادر عزیز. آقای انصاری بفرمایید. بعد از برنامه میتونیم که همراه شما تماس بگیریم، چون بعضی موضوعات حساس دیگه است که به روی ازی پرده همراه شما من صحبت کردن نتونستم. انشالله اگه بعد از برنامه همراه تماس میخوام که در مورد یگان موضوعات دیگه هم مرا کمک همراهی داشته باشیم. خیلی وقت میشه به انتظار ازی گپ هستم. خب من 4 شماره آخر شما رو یادداشت بکنم. امشب که نمیشه، اما فردا اگر خواست الله متعال بود من با شما تماس خواهم گرفت. آقای انصاری موضوع خیلی حساسی است، برای یک کتابی مدت وقتی میشه کار کردم، میخوام مشوره شما رو داشته باشم که پیش از اینکه انتشار کنم گفتم همراه شما روی موضوع یک کمی صحبت داشته باشم، اگر بتوانم یک نسخه همراه شما شریک بسازم و میخوام در این مورد نظر شما رو داشته باشم که بعد باز انشالله که اگر در این مورد مرا همراهی کرده بتونید خیلی از شما خوشم میشه. سلامت باشه. چشم حتما. میشه که تخلص شما رو اگر یا اسم مستعار بگید من یادداشت بکنم اینجا؟ بنام سادات ثبت کنید. سادات. بسیار خوب. تشکر از شما برادر عزیز. زنده و سلامت باشید. تماس شما حتما هستم. سلامت باشید. زنده باشید. الله یار شما. خدا حافظ. تشکر میکنیم از این بیننده عزیز و گرامی. بیننده نوشتن که آیا پوشیدن حجاب رنگی اشکال دارد یا خیر؟ ببینید خواهر یا برادری که این سوال را کردید، حجاب شرعی حجابی است که یک سری صفات باید داشته باشد. رنگ، شکل، مدل، اینا هیچ کدامش مهم نیست. صفات حجاب شرعی اول از بالا تا پایین را بپوشاند. الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم وقتی بیان میکنه میگه یدنین علیهن من جلابیبهن. جلباب در اصطلاح عربی یک لباسی رو میگن که از بالا، مثل لباس ماکسی که در افغانستان میگن لباس ماکسی میگفتن، اگزام تا قوزک پا یا تا بجلک پا میپوشانه. این رو وقتی که یدنین علیهن در قرآن ذکر میشه، همه مفسرین در این یعنی از بالای سر تا پایین پا. به خاطر اون کسایی که بر این نظر هستن که حجاب پوشاندن صورت هم هست، به همین آیه استناد میکنن. مثلا شما بگی ای احمد و محمود روی این کوزه هایی را که در اینجا هست بپوشانید، یا این کوزه ها را بپوشانید، یا این وسایلی که در اینجا هست با یک پارچه‌ای بپوشانید. چی میفهمید شما؟ یعنی از یک چیزی رو بندازید که اینو کاملا بپوشانه. یدنین علیهن من جلابیبهن، اکثر مفسرین به این عقیده هستن که از بالا تا پایین باید پوشیده باشه. صفت دیگر حجاب این باشه که تنگ نباشه، شفاف نباشه، برآمدگی های جسم یک زن رو آشکار نکنه. مثلا بعضی دیدید حجاب میپوشن، کمرش تنگ، قسمت های سینه تنگ، از اون که نپوشن بهتره، چون اینطوری بیشتر جلب توجه میکند. ثانیاً لباس حجاب باید لباسی باشد که جلب توجه نکند. در مورد جلب توجه که ارتباط میگیره با سوال شما، به طور مثال شما یک حجاب کامل با رنگ قهوه‌ای یا رنگ سرمه‌ای یا رنگ خاکستری به طور مثال بپوشید در سوریه، مثلا در لندن، مثلا در فرانسه، مثلا در آمریکا، مثلا جلب توجه نمیکنه، چون اکثرا اونجا زنهای با حجاب همین رنگ ها رو میپوشن. اما در اونجا برید مثلا یک رنگ سیاه کامل از بالا تا پایین سیاه بپوشید، جلب توجه میکنه.
این نکته را بعضی از خواهران ما در نظر نمیگیرن. مهم این نیست که حتما باید رنگ سیاه باشه، در حالی که بهترین حجاب رنگ سیاه هست. سنت زنان انصار در مدینه منوره که حجابشون با پارچه سیاه بود، بهترین است. اما اینکه یک نفر مثلا در یک جامعه رنگ قهوه‌ای یا رنگ سرمه‌ای، رنگ هایی که جلب توجه نکنه و لباسی که در او گلدوزی و زرق و برق اینا نباشه، همینا جلب توجه میکنه. در اون جامعه مثلا این رنگ ها مد هست، اکثرا زنهایی که حجاب کامل دارن این رنگ ها رو میپوشن. یک زنی بیاد نه بگه من الا بالله رنگ سیاه میپوشم، اینطوری وقتی میاد بیرون همه بهش نگاه میکنن. هدف اصلی از این حجاب این است که جلب توجه نکند و این شرایط رو وقتی حجاب داشته باشد حجاب شرعی است و رنگ مهم نیست. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله بفرمایید. سلام خدمت شما استاد گرامی، خوب هستی؟ سلامت باشید، تشکر از شما. آمد شما مرسی، ممنون استاد گرامی از برنامه خوبی شما. انشاءالله که موفق باشیم و خدا همیشه نگهدار شما استادان بزرگوار باشه. سلامت باشید، تشکر از شما. استاد گرامی من از افغانستان تماس میگیرم، فعلا به ایران زندگی میکنم. استاد گرامی چند وقت میشه اومدم به ایران، همینجا زندگی میکنیم. اذان اینا کتب اصفهان نمیشنویم، ما نماز شام از 6 شروع میخونیم، نماز عصر 4:30 میخونیم، نماز صبح برم 4-5 میخونم. درباره این هم سوال داشتم، درباره این هم که جناب استاد حالا ما به افغانستان که هست نماز جمعه رو به امیرالمومنین مثلا خطبه رو میخونم، آیا این درست هست یا نه؟ وقتی نگاه میکنه تو افغانستان هیچ امیرالمومنین هیچ رفتارش به خلافت حضرت عمر رضی الله عنه نیست، مگر حضرت عمر رضی الله عنه همینجوری حکومت داری میکرده که آیا علمای افغانستان چشمشو بستم و این رو به خطبه نماز جمعه میخونم و مردم داره کم کم واقعا خسته میکنه از این برنامه هایی که داره میریزونه. حالا امنیت اگه آورده خب باعث ناامنی هم همینا بود. حالا ما ناراضی نیستیم، الحمدلله مسجدها بازه، الحمدلله مسجدها همون موقع هم هر کس که نماز میخون نماز خون بود همین الان هم بی نمازها دارن، خداوند هدایت کنه. ولی چرا مردم رو فریب میدم که چشمشو به روی این میبندم که اسمشو گذاشتن امیرالمومنین ولی هیچ چیزی حکمتداریشو به امیرالمومنین نمیخوره. این سوال اگه برای من مطرح کنی خیلی از شما ممنون میشه. تشکر از شما. چشم، حتما انشالله. درباره اذان هم که ما به اصفهان هستیم، اصلا خود اهل تشیع هم الان اذان ممنوع کردن به مسجد که مردم آزار اذیت میگه میشه، ولی ما نمازمون رو به روی همین ساعت روال همین ساعت میخونیم. ولی این از این. دومش هم درباره همین امیرالمومنین ما یک راهنمایی اگه ما رو بکنیم خیلی ممنون میشم. استاد گرامی خداوند همیشه شما را، مولانا مجیب الرحمن انصاری را خداوند متعال جنت الفردوس جایشان کنه. آمین. از ما جدا کردم، او را به شهادت رسوندم، به خاطر که اگه این روزان من معتقدم که خود اینا دست داشتن به طرول استاد ما و الان هم برادرشان هم که هست تهدید میکنم، میدونه ما چیکار میکنم، ولی ما میگیم از خدا بترسیم دیگه افغانستان واقعا چاله میدان جنگی نکنیم و همین توضیحات برامون بدین که آیا ما نماز جمعه را اینجا میخونیم، همین نماز جمعه که به خطبه امیرالمومنین اینا یاد میکنم، آیا حکمتداری از این به حکمتداری حضرت عمر رضی الله عنه است؟ توضیح انشاءالله که موفق باشیم. ما پای برنامه شما نشستیم و خدا یاد نگهدارتون باشه. سلامت باشید. چشم، زنده باشید. در مورد اوقات نماز صحبت کردن برادر عزیزمون. اوقات نماز رو من قبلا هم گفتم، الان اپلیکیشن مسلی به زودی انشالله فارسیش رو ترجمه کردیم، انشالله به زودی رونمایی خواهد شد بخش فارسیش. بعد از اون عزیزان ما مشکل ندارن در هر گوشه دنیا که باشن با دانلود کردن این اپلیکیشن میتونن که خیلی راحت استفاده کنن. صفحه عربیش رو من اینجا برای دوستان
کامنت کردم. عزیزان میتونن این صفحه رو باز بکنن و دوستان عزیز اگر نشون بدید این صفحه رو. این المسلی هم وبسایت داره و هم اپلیکیشن داره، هم در اپ استور هم در گوگل پلی میتونید که از اونجا دانلود بکنید. این صفحه عربیش رو باز کردم. شما مثلا در اینجا کشورهای عربی است، کشورهای آفریقایی است، آسیا هست. در آسیا مثلا اول افغانستان است، بعد از اون میایم اینجا به ایران. روی ایران که کلیک کردید اسمای شهرها در اینجا برای شما میاد. اسمای شهرها به اینجا برای شما تک تک همش میاد. میتونید از اینجا شهری رو که شما تقریبا میشه گفت همه شهرهای ایران همه هست در اینجا. به طور مثال این اصفهان. رو اصفهان که کلیک کردید ببینید اینجا نماز صبح ساعت 5:27، نماز شروق ساعت 6:50، ظهر 12:57، عصر 4:26، مغرب 7:04، عشا 8:22. حتی میتونید که مثلا فردا رو ببینید که یا پس فردا رو ببینید اوقات نماز، یا همینطور حتی میتونید که یک ماه رو کامل اوقات نماز رو ببینید. هر شهر ایران رو انتخاب بکنید یا حتی میتونید اسمش رو بنویسید و یا از اینجا انتخاب بکنید. بتون دوستانی که مثلا در اهواز هستن، الاهواز ببینید در اینجا تاریخ مرتب قشنگ همه رو زده. یعنی خیلی جالب است، یک ماه کامل رو اوقات نماز رو زده. دوستانی که مثلا امکاناتش دارن میتونن یک ماه رو کامل پرینت بکنید. دیوار جایی که مثلا نماز میخونید در خونه، یک طبیعتا سنت این است که انسان قسمتی از خانهش رو جای نماز، جای مصلی، جای به طور بسیار مصلا باشه در اونجا که همیشه اونجا نماز میخونه، یک جایی رو انتخاب بکنید اونجا بزنید، اوقات نماز رو براتون خیلی راحت بیان میکنه. این رو اپلیکیشنش انشالله به زودی فعلا به زبانهای انگلیسی، اندونزی، روسی و فرانسوی است. مثلا انگلیسیش رو میکنیم، میتونید به انگلیسی خیلی راحت از این استفاده بکنید. این صفحه اصلیش است. زبان فارسیش رو ترجمه کردیم، کامل تمام شده الحمدلله. داریم تجربه میکنیم روش. انشالله مشکلی که ایجاد نشه به یاری الله متعال تا اواخر این هفته فارسیش در دسترس شما عزیزان قرار خواهد گرفت. خوبی دیگرش این است که تنها اینجا نماز نیست، یعنی شما از کارتون رو میتونید از طریق این تنظیم بکنید. پناهگاه مسلمان رو میتونید داشته باشید. یعنی خیلی یک برنامه خیلی جالبی هست. به یاری الله سبحانه و تعالی این رو ان شاء الله فارسیش رو به زودترین فرصت در اختیار شما قرار خواهیم داد. سوال دیگر عزیزمون که در خطبه نماز جمعه اسم امیرالمومنین رو میارن، این یک رسمی بوده در زمان امویا فکر کنم شروع شده که در خطبه به ولی امر دعا میکردن. اگر شما شنیده باشید اکثرا آوردن اسم امیر در خطبه دعا کردن برای او است و این کار خوبی است. دعا کردن برای امیر کار خوبی است. من هم مثلا بار الله امیر مومنین ملا هیبت الله آخوند را هدایت کن، او را تابع قرآن و سنت بگردان، او را از اعمالی که سبب بدنامی اسلام و مسلمان شود دور بگردان. یکی از علمای بزرگ و ما خیلی از این حالا بعضی شاید فکر کنن که ما ببین طرفداری از امیرالمومنین کرد و طالبا کرد، و این طرفداری یک واقعیت است. یک از علمای بزرگ سلف فکر کنم امام احمد ابن حنبل است، الله اعلم، میگه که اگر خداوند به من بگه که یک دعای مستجاب داری، مثلا همین الان همین برادرمون، من، شما، هر کدوممون، به ما الله سبحانه و تعالی طریق مثلا یک انسان در خوابمون یا در یک طوری به قول صوفی یک الهامی بهمون بشه، بگن که آقا شما یک دعای مستجاب دارید، یک دعا دارید که اگر این دعا رو بکنید همین الان مستجاب میشه. شاید یکی طلاق خواست، یکی زن خواست، یکی منصب خواست. امام احمد حنبل میگه که اگر من یک دعای مستجاب می داشتم یا داشته باشم،
این دعا را در حق ولی امر قرار میدم یا حاکم یا پادشاه. میدونید چرا؟ و این حرف خیلی حرف مهمی است. مثلا در حرمین، در مساجد، در کشورهای عربی اکثرا اللهم اصلح ولات امورنا بهترین دعاست این. بعضیش ببین الان این داره مثلا پاچه‌خواری امیر رو میکنه یا پادشاه رو میکنه. نه، این سنت است و این بهترین دعا هست که انسان اگر دعای مستجابی داشته باشه اینو در حق امیر بکنه. امیر باشه، رئیس جمهور باشه، امیرالمومنین باشه، پادشاه باشه، هر کی میخواد باشه. چرا؟ تصور بکنید امیر اصلاح بشه، پادشاه اصلاح بشه، رئیس جمهور اصلاح بشه، دنیا گل و گلستان میشه. شما تصور بکنید سنگاپور از فقیرترین کشورهای شرق آسیا بود. یک رئیس جمهور آمد سنگاپور رو امروز برده در کنار چین، در کنار ژاپن، در کنار آلمان، در کنار کشورهای صنعتی و پیشرفته دنیا. همین مالزی مردمش در قحطی و گرسنگی زندگی میکردن. مهاتیر محمد آمد در ظرف 5 سال مالزی رو از این رو به این رو کرد. بزرگترین و بلندترین برج‌های دنیا تا سال 2004-2005 در مالزی بود. کشورهای دیگه برج رو نمیشناختن که مالزی 2 تا برج دوقلوی بلند داشت در کوالالامپور. امروز یکی از پیشرفته ترین کشورهای آسیایی است. هم سطح ژاپن، هم سطح اروپا، از اروپا هم بالاتر. یک نفر ظرف 5 سال کشور رو از این رو به کشوری که گدایی میکرد رو به کشوری که بیشترین صادرات رو در آسیا داشت. ببینید ولی امر اصلاح بشه جامعه اصلاح میشه. ولی امر اصلاح بشه وزیر اصلاح میشه. پادشاه اصلاح بشه دیگه وزیر خائن رو بر اساس رشوت و پول و نمیدونم رفاقت و دوستی نمیاره، وزیر خادم میاره که به مردم خدمت بکنه. پادشاه، رئیس جمهور، امیرالمومنین اصلاح بشه کارمندا اصلاح میشن، وزرا اصلاح میشن، رؤسا اصلاح میشن، جامعه اصلاح میشه. ای کاش در همه خطبه دعا بکنم و ای کاش این دعا مستجاب بشه، خداوند اصلاحش بکنه، خداوند هدایتش بده. یک از دعایی که همیشه میکنم بارالها اطرافیان ولات امر ما را اصلاح بگردن. خیلی از اولیای امور مسلمان ها در بعضی از کشورها خودشون آدمای بدی نیستن اونطوری که مردم فکر میکنن که بدن. اطرافیانشون انسانهای بدی هستن. پادشاه یکی از کشورها تا تقریبا 35 سال حکومت کرده بود. 5 سال آخر فهمیده بود که در کشورش فقیر وجود داره. قبل از اون نمیفهمید. البته این در نزد الله متعال مبرر نیست، عذر نیست. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. اما بعد از اینکه متاجر شده بود تازه به فکر این افتاد که چطور ما در کشورمون فقیر داریم. چون اطرافیان نمیرساندن. مثلا الان در افغانستان امیرالمومنین الله متعال بیشتر هدایتش بکنه، اصلاحش بکنه، به جای مثلا افتادن به جان اینترنت مردم اندیوال سالاری رو، اندیوالیزم رو بند بکنه در جامعه، در کشور. هر کس بر اساس رفاقت و دوستی امروز داره به منصب و قدرت میرسه. این بزرگترین مشکلات جامعه است. ذکر اسم امیر در خطبه جمعه هیچ اشکالی نداره. اصلا خطبه چی است؟ دعا هست، ذکر است، ارشاد است، وعظ است، هر چی که میخواد. حالا مثلا بر زن بچه یکی از نمازگزارا هم اگر دعا بکنه در خطبه نماز جمعه هیچ اشکالی نداره. نماز جمعه شما درست است، هیچ اشکالی در او وارد نمیشه. خیلی از مواردی دیدم که در مورد امیرالمومنین و در مورد حکومت طالبان و اینها گفتید، بعضیش موافقم، بعضیش مخالفم و از حق نگذریم. یعنی درست است اشتباهات دارن، خطاهات دارن، انتقاداتی بوده، ما انتقادات تندی هم داریم و داشتیم. منتها این که مثلا اینها رو مقایسه بکنیم با حکومت سابق که
که 1000 تا نه 10,000 تا نه 10,000 دزد برای این مملکت حکومت میکردن. وکیلش دزد، وزیرش دزد، معاونش دزد، رئیسش دزد، مدیرش دزد، رئیس جمهورش دزد، رئیس امنیت ملی دزد، همه دزدا. یک بازاری درست کرده بودن افغانستان رو برای خودشان. و چه کردن در مدت 20 سال؟ بیاید از واقعیت نگذریم. همین مندهی کابل، همین بعضی از خیابان‌ها، همین بعضی از کوچه پس کوچه ها رو که اینا حداقلش آمدن سنگ فرش کردن، آسفالتش کردن، همین رو مقایسه کنید با رژیم سابقی که بیش از 850 میلیارد دلار پول آمد. چی شد این پولا؟ در شهری که مردمش از گرسنگی میمردن، اینها با ماشینای لانکروزر و ماشینای آنچنانی گرد و خاک بکن، این بر برو اون بر برو. سر کار رو بند کرده بودند. هر کدامش اطراف خانه خودش 4-5 تا کوچه و نصفی از خیابان عمومی رو برای خودش دیوارای بتونی درست کرده بود، بسته بود. اصلا قابل مقایسه نیستن. لکن اشتباهاتی هم دارن و حکومت. و یک چیزی دیگه رو به شما بگم، خیلی از اینایی که امروز بعضی از قوانین و بعضی از نظام‌ها رو میکشن، اینها یک نسل فرتوت پیر تاریخ تیر شده هستند. با احترامی که بهشون داریم، اینا میرن. بعضی از عزیزان ما، بعضی از علما و دعوتگران ما به جایی که بیان مبارزه بکنن با این نظام، بیان نسل تربیت بکنن. نسلی رو تربیت بکنید که نهایتش اینا 4 سال، 5 سال، 6 سال، 10 سال میرن. نسل رو تربیت کنید که نسل جدید بتونن این حکومت رو بسازن، این ملت رو بسازن. از جوانب خوبیایی که دارن استفاده بکنیم. بزرگترین، حالا بعضی چی میگن، جنگ رو اینها براه انداخته بودن، ناامنی رو اینا ایجاد کرده بودن. عزیزان ما از حقیقت نگذریم. در 5 سال اول جمهوری هیچ جنگی نبود. هیچ جنگی نبود. همه جا آرام با آرامی بود. نبود جنگ. حتی همین بزرگای طالبان نمیخواستن جنگ بکنن. روزی که رفتن خانه ها زنای مردم رو دسترازی کردن، تجاوزها، قرآن رو در سطر پر از کثافت انداختن در قندهار، در بگرام حتی به ترجمانایشان تجاوز کردن، قرآن رو پاره کردن، در توالت ها در بگرام انداختن. یکی از سربازای خود اردوی ملی که کشته بود چند تا مشاور آمریکایی رو، خودش میگه که وقتی که دیدم که به قرآن توهین کرد، دیگه نتونستم جلوی خودو بگیرم، زدم کشتمش. و بعد از اون مردم شروع کردن به جنگ. قبل از اون جنگی نبود که. سبب ناامنی اشغال بود. بعضیش خب امارت اول که آمد، امارت اول بعضیا که سرش انتقاد میکنن، آره درست تندخوییشان، برخوردهای تندشان یک سری مشکلاتی داشتن، اوکی. اما طالبان اول چرا آمدن؟ فراموش کردیم از برای خدا. فراموش کردیم که همین عطا محمد نوری که قال ریش قشنگ کروات میزد و نکتای میپوشید، همین صلاح‌الدین ربانی و نمیدونم همین فاسقان و فاجران و دزدان سرگردنه‌ای که یک وقتی کابل رو به چال روزی انداخته بودن، مردم کفر میگفتن، نصف شهر به خاک و خون کشیده شده بود. همینا بودن، همین مجاهدین، همین رهبرای جهادی. وطن رو تیکه تیکه کردن اینا. 4 تا طالب از قندهار آمد، گلم همه اینا رو جمع کرد. دستشان درد نکنه، الله شهدایشان رو رحمت بکنه. ملا برجام بوده، نمیدونم ملا فلان بوده، ملا فلان، ملا احسان الله احسان بوده، الله متعال همه اونا رو رحمت بکنه که ملت افغانستان رو از دست این وحشیای ستمگر ظالم خونخوار نجات دادن. نصف کابل دست گلمجم بود، نصف کابل دست حکمتیار بود، نصف کابل دست مسعود بود، نصف کابل دست محقق بود، یک قسمت دست مزاری بود. سگ و پشک به جان هم دیگه افتاده بودن. خداوند طالب از قندهار آورد، گرم همه اینا رو جمع کرد. آی طالب نفر پاکستان است که طالب آیسای، خب همین حکمتیار و ربانی و سیاف و خالص و ناخالص و همینایی که بودن، همین رهبرای ما، اینا مگر نوکرای ملائکه بودن؟ خب اینا هم نفرای آیسای بودن. آیسای اینا رو کمک میکرد. اصلا CIA کمکشان میکرد. راکتای پاتریوت رو که راکتای استینگر رو کی به اینا داده بود؟ CIA داده بود. کانتینر سلاح آمریکا برای اینا نمیفرستاد.
البته این رو باید بگیم که به خاطر گل روی مجاهدین نمیفرستاد، به خاطر انتقام جنگ ویتنام از اتحاد جماهیر شوروی، به خاطر جلوی روسا گرفته بشه. خب همینا نوکر آیسای CIA بودن. بعد شما که نوکر CIA باشید، نوکر ISI باشید، هیچ فرق نمی کند. اگر طالب نوکر ISI شد بعدی کافر شد، سگ زر برادر شغال، همه اینا اکثرا وابسته هستن. هیچ کس نیست که در کشورهای کوچیک، در کشورهای ضعیف، طبیعت از همه وابستن. بعضی امروز مثلا ایراد میگه، برادری در کامنت نوشته که اگر آمریکا حمایتش رو از کشورهای عربی برداره، با کشورهای عربی خودشون به دنبال آمریکا هستن که بیا از ما حمایت بکن. یک کشوری مثل قطر مثلا 2 میلیون جمعیت، 2 میلیون هم فکر نکنم جمعیت داشته باشه. شما با هواپیما که بخواید در فرودگاه دوحه بیایید، اول مرز و آخر مرز رو با چشم میبینید که این کشور از کجا شروع میشه با کجا تمام میشه. گاز داره، ثروتمندترین که ثروتمندترین کشورهای دنیاست. اگر این از آمریکا حمایت نگیره، خب غلط است. منم میگم غلط است، لیکن اگر از حمایت آمریکا رو نگیره، با وجود همه خرابیاش، همین کشورهای همسایه قورتش میدن، یک شب قورتش میدن. به این قیاس بکنید همه اینها رو. بعدش رفتن همون دزدای کابل، همون آدمکشا، همون قاتلا که نسل جدید و جوان امروز ما فراموش کردن اون روزها رو. برید از پدرانتان بپرسید که مردم، برید اصلا یک سرچی در یوتیوب بکنید ببینید صحنه ها رو که اینا چه وحشیایی بودن. این مجاهدین به نام مجاهد، به نام جهاد آمده بودن. من مجاهدین واقعی رو نمیگم، الله متعال رحمتشان بکنه، الله متعال جهادشان رو قبول بکنه. و اونا نبودن در این جنگ ها. مردم را دست اونها طالبان نجات دادن. بعد همون دزدا رفتن ریشمیشا رو درست کردن، اصلاح کردن، پکولا رو گذاشتن، ما رو قیچی زدن، کت شلوار پوشیدن. آی افغانستان بدید سه گروه فلان تروریست اینا آمدن، کل دنیا رو جمع کردن، در بن رفتن امضا کردن، افغانستان رو فروختن. پس دوباره با کروات و با کت شلوار آمدن. مجاهدین مدرن، همون عطا محمد نور قبل از 2000 ببینید، بعد از 2000 ببینید. انقدر ریش داشت، تانافش مرا ماشین کرد. چی؟ مجاهد مدرن شدن اینا. یک پاپ جانپال سوم سیافوف تغییر نکرد، با همون ریشش ماند دیگه. بقیه همه ریشار کوتاه شد، همه رفتن شدن مجاهدین مدرن. رفتن افغانستان رو دربان با آمریکا فروختن. 40 کشور اروپایی ناتو با آمریکا آمدن، چه فسادایی که در افغانستان نکردن. یک باس کامل دخترای مدرسه رو تا امروز که امروز از زنده و مردهشان گم است. خب مردم ما یک مردمی هستن که هر بلایی سر ناموسش بیاد صدای خدا نمیکشه. این اتفاق در کشور دیگری میافتاد و کل دنیا بلند میشد که چی شد. یک اتوبوس کامل دخترای جوان گم شدن از یکی از ولایت‌ها که اسمش هم من نمیگیرم، یکی از ولایت‌ها، تا امروز کسی صداشو بلند نکرده. آمریکایی‌ها بردن. در بگرام زنها رو که چی، حتی با ترجمان‌های مردشان هم رحم نکردن. بنویسید در گوگل کسایی که در اون موقع کوچیک بودن، 5 ساله بودن، 6 ساله بودن، سواد نداشتن، کودک بودن، الان یک سری گوگل بنویسید تجاوز نیروهای آمریکایی به ترجمان‌هایشان در بگرام، ببینید که چه فضایی براتون میاد. ترجمان بیچاره رو نصف شب برده بودن 5-6 افسر آمریکایی، اونام که ماشاءالله هر کدومشو کاوبای، تا صبح طرف رو چی درست کرده بودن الله اعلم، مثل آخوند بشکی. اینا اینطوری هن. بعد از اون ملت مجبور شد. امروز باور کنید به دور از این فیسبوک ها و نمیدونم چه، عامه مردم، با 99% مردمی که من باشون نزدیک صحبت کردم، خصوصی تنها، نظرتون در مورد امارت اسلامی چی است؟ والا میگم راست شو بگم، امنیت است، آرامی است، فقط یک مشکلی است که کاروبار نیست. این بعضی از قوانینشان انسان رو خسته میکنه. خب کاروبار نیست، محاصره اقتصادی است، بانک ها بسته است، دارایی‌های بانک مرکزی افغانستان رو بلوکه کرده، در آمریکا نمیده. اینا عمدی است تا مردم ناراض شوند از این نظام. و این قوانینی که هست، واقعا این یکی از انتقاداتی است که وجود داره. لطفاً این قوانین رو تغییر بدید، یک سختگیر نباشید، مثل بستن اینترنت مثلا.
فایبر نوری رو بستنش. یعنی این قوانین احمقانه است، باور کنید احمقانه است. در این زمان اینترنت رو بستن، این کار انسان عاقل نیست. اینترنت رو نمیتوانی ببندی. من یادم میاد یک زمانی عده ملاها بودن با ماهواره مبارزه میکردن در عربستان سعودی مثلا. مشایخی که بعدن هر کدامش به نام خودش تلویزیون داشت، کانال تلویزیونی شیخ فلان ابن فلان الفلانی. در دهه 90 همینا شاگردانشون میرفتن با چی میگید در افغانستان بهش، سنگ میزنن یک کشی داره، میرفتن پشت باما. بعد اون موقع این رأس به اصطلاح آنتنای ماهواره‌ای خیلی گران بود، شاید یکیش به $3000 میرسید، حالا شاید به $10 باشه، به $5 باشه. اون موقع تازه که اومده بود. این میرفت اون پشت بام، این رو میکشید از دور، 10 تا سنگ میزد تا یکی این اصابت میکرد به اون، نمیدونم بهش چی میگن، LCD میگن، LED میگن، چی چیزی میزد، اون رو میشکست. اون که میشکست دیگه این بشقاب به اصطلاح ماهواره این دیگه بیکار است، یه تیکه آهنی است. این رو که میزدن دیگه الله اکبر که انه قسطنطنیه رو فتح کرده. چی بود؟ آقا تلویزیون حرام است. خانه‌هاشون تلویزیون نداشت. کانال‌های ماهواره حرام است. سینما حرام است. فیلم حرام است. همه چیز حرام است. 20 سال بعد یهو اینا بیدار شدن، دیدن که ماهواره رو حرام کردن. تلفن ها اومد. هر تلفن الان، تو هر تلفن شما یک اپلیکیشن رو بیار دانلود بکن، 1000 تا کانال تلویزیونی رو میتونی ببینی. دیدن که والا نمیشه. بچهای خودشون هر کدومشون، من کسی رو میشناسم که تا سال مثلا 2015 تو خونهش تلویزیون نداشت، پسر بزرگش کارگردان برنامه‌های تلویزیونی بود. والله پسر بزرگش کارگردان برنامه تلویزیونی بود و خرج کل خونه‌ش رو همون در می آورد. دیدن چاره ای نیست، اومدن وارد میدان شدن. وارد میدان که شدن، 20 سال گذشته بود. در 20 سال وزارت اطلاعات و کلتور یک مسلمان داخلش نبود، همه علمانیا، لیبرالیا، سیکولارا. در رادیو تلویزیون یک مسلمان نبود، چون که فرزندانمون رو نذاشتیم برن میدیا بخونن، نذاشتیم برن ژورنالیسم بخونن، نذاشتیم برن کارگردانی بخونن. برو فاکولته شریعت بخون. سنگ رو بالا بکنی امروز در ولایت کنر، از زیرش فارغ التحصیل جامعه اسلامی است. زلزله شد، یک دکتر زن نبود که زنهای بیچاره رو معالجه بکنه. چقدر زن مرد به خاطر اینکه دکتر زن نبود و طرف اجازه نمیداد که زنش رو دکتر مرد معاینه بکنه و دکتر مردم از ترس طالبان نمیرفت که زنها رو معاینه بکنه. زن بیچاره مرد به خاطرش یک دکتر زن در وقت زلزله در کنر نبود. بعد بگید پانتونای زنانه رو ببندید. عقل که نباشه، میگه عقل که در بدن نباشه جان در عذاب است. همین کشورها بعد از 20-25 سال دریافتن که سینما هم از دستشون رفته، رادیو هم از دستشون رفته، تلویزیون هم از دستشون رفته، میدیا از دستشون رفته، هیچی ندارن، صفر. و اونها ریشه دواندن، لیبرالا، سیکولارا ریشه دواندن در این. اونها چون عقل دارن، میدونن این چیزا رو، میدونن که برای تغییر یک جامعه دو وزارتخانه کافی است. وزارت تعلیم و تربیه یا آموزش و پرورش، وزارت اطلاعات و کلتور یا اطلاعات و فرهنگ در ایران که بهش میگن. این 2 تا وزارت در دست داشتی، خلاص 20 سال بعد جامعه مال تو است. رادیو تلویزیون در دستت بود، 20 سال بعد نتیجهشو میبینی، خلاص جامعه دست تو است. درست اگر عاقلانه استفاده بکنی. و همین کارو کردن. امروز در کشورهایی که یک زمانی در دهه 70 و 80 و 90 یک جامعه ملتزم 100% اسلامی پایبند، امروز فسق و فجور بیداد میکنه در اون جامعه. چرا؟ از تعلیم و از میدیا ما غافل بودیم. حرام است، تلویزیون حرام است. تلویزیون که هیچ چیز، نه کارگردان مسلمان داریم، نه فیلمساز و سناریو نویس مسلمان داریم، نه کاتب برنامه تلویزیونی مسلمان داریم، هیچ اصلا.
چون نرفتن در این زمینه، هیچ کس درس نخوانده. الان جامعه دست اونهاست. الان توی ملا مجبوری که بری یک مهندس تلویزیون سیکولار ملحد رو بیاری که اون به تب دلش به تو خدمت بکنه و میکنه؟ نمیکنه. این مشکل ماست امروز بعد اومدن چیکار کردن؟ من یک هفته است در این مورد صحبت نکردم در مورد اینترنت در افغانستان. از این بپرس آقا چی شده؟ قضیه چی است؟ نه یک خطاب رسمی است، نه یک امری است، نه یک چیزی است. کارهای خودسرانه. والی بلخ اومده کارهای خودسرانه از پیش خودش داره انجام میده به خاطر خوشخدمتی. حالا شاید امیرالمومنین نشسته توی مجلسی گفته که والا این اینترنت که است، این بعضیش خیلی با فلان است و این است و اون است، تا اون گفته که سر دیگه بقیه حرفش رو نشنیدن، رفتن سر رو بریدن، اینترنت ها رو ببندید. خب بعد از 2 روز 3 روز خودش رو فهمیدم خب اینترنت رو بستی، بانک ها رو بستی، دوایر حکومی رو بستی، نمیدونم شرکت ها رو بستی، کل زندگی مردم تعطیل شد که 3 روز بعد دوباره بازش کردن. فهمیدن که دارن اشتباه میکنن. اما یک مسئله مهم این است که امروز احمق‌ترین حکومت و کشور حکومتی است که با تکنولوژی و با علم و با اینترنت و با میدیا مبارزه میکنه. تو به جای مبارزه برو از این به نفع خودت استفاده کن. والله انسان گاهی اوقات دیوونه میشه دست این نمیدونم عقل اینها در کجا اینها قرار داره. اومدن مدارس دخترها رو بستن، دانشگاه دخترانه رو بستن، فاکولته ها رو بستن. امروز والله و بالله و تالله که در پیش خداوند از امیرالمومنین گرفته تا پایین ترین مسئول وزیر تعلیم و تربیت همه مسئولن، به هزاران آکادمی، دانشگاه ها، کلاس های خصوصی، کلاس های زبان آنلاین از مسیحی ها، از ماسونی ها، از ملحدین، از روافض، از بیدین ها، از اروپا و آمریکا، از کشورهای کفری، بس 10,000 دختر افغانی رو در کلاس های خصوصی و آنلاین بردن. چی بهشون درس میدن شما اصلا خبر ندارید. گناهش گردن کی است؟ گردن کسی که دانشگاه رو بست، مدارس دختران رو بست. چون نمیتونی ببندی. این میبینی؟ این دانشگاه است، این فاکولته است، این میدیاست، این تلویزیون است، این رادیو است، این کل دنیاست. تو اینترنت افغانستان رو ببند، فایبر نوری رو هم ببند، همشو ببند. یک اینترنتی رو مجانی ایلون ماسک میاره به مردم به خاطر نشر مسیحیت، الحاد، کفر، فسق، فجور توضیح میکنه در بین ما، کاری که در ایران در وقت تظاهرات ها میکردن. حکومت اینترنت رو میبند، استارلینک میومد اینترنت مجانی برای مردم میداد. اعلانش هم صدای آمریکا و BBC انجام میدادن. بعد اونو چیکار میخوای ببندی؟ اونو چطور میخوای ببندی؟ دست تو که نیست آسمان ببندی، مگر اینکه بیاری یک گنبد مثل گنبد آهنی اسرائیل، نه که چیز مجازی باشه، نه بیاری یک دیگ بزرگی رو جور کنی اینطوری بندازی سر افغانستان که دیگه از اونم والله رد میکنن، از همونم ردش میکنن. نمیشه در این زمان بست. یک زمانی سینما رو بستن، مردم تلویزیون استفاده میکرد، تلویزیون رو بستن، ماهواره اومد. ماهواره تو نمیتونی کنترل بکنی. ایران مثلا در ایرانی ها رفتن در 40 سال همین نظام جمهوری اسلامی رفت با ماهواره یک لشکر عظیمی داشتن میرفتن پشت بام ماهواره رو جمع میکردن. دوران ماهواره گذشت. الان کسی بالای خونش ماهواره ببینه تعجب میکنه، مرد این احمق ماهواره استفاده میکنه هنوز. دوران ماهواره گذشت، تموم شد رفت. امروز با اینترنت میتونی 100 تا کانال بزنی، تو در گوشه اتاق بشی کانال بزن، در یوتیوب، در تلویزیون‌های مجازی پخشش بکن، همه دنیا میبینن. هیچ خرج و مصرفی هم نداره، مفت مجانی، تازه درآمد هم داره براش. بستن اینترنت کار احمقانه است. حکومت هایی که یک جهتی باشن، حکومت هایی که تک‌گرا باشن، حکومت هایی که قرون وسطایی باشن، حکومت هایی که علم نداشته باشن، اونا این کار میکنن. از شما بعید است که این کار رو بکنید.
اینترنت نمی بود، کامرا نمی بود، فیلم نمی بود. همین در طول 20 سال جهاد، همین فیلم های جهاد شما رو، کشتن آمریکایی‌ها رو، منفجر کردن تانک‌ها رو، شما که اول به اول اینا رو میفرستاد از طریق اینترنت نشر میکردید در سراسر دنیا. هر چیز در این پیاله میشه که آبم خورد، چایم خورد، شرابم خورد. حالا یکی بیاد پیاله رو بشکنه که ببین مردم در این پیاله شراب میخورن، تا کار احمقانه ای است. شما جلوی شراب بگیر، کاری به پیاله نداشته باشه. شما تکنولوژی بساز. من یک روز مصاحبه مسئول یک شهرک اتصال، کسایی که مکه رفتن قبل از ورود به شهر مکه، دست راست یک شهرک بزرگ اتصالات، مدینه الاتصالات میگن، مدینه ملک عبدالعزیز الاتصالات الفضائیه، یک چیزی است، یک شهرکی است کلا. در این شهرک خب غیر از کارهای اینترنت و تکنولوژی و ماهواره و فلان این چیزا، یک بخش بزرگی برای فیلتر کردن سایت های مبتذل است، سایت های سکسی. مدیر این یک شب در یک تلویزیونی مصاحبه داشت، میگفت که ظرفیت ما، افرادی که در اونجا کار میکنن، ما میتونیم مثلا تا روزی 10 تا سایت رو ببندیم، عفوا 10,000 سایت رو ببندیم. میتونیم در روز حدود 10,000 سایت سکسی رو ببندیم. میگفت اما تعداد سایت هایی که روزانه ایجاد میشن بیش از 30,000 است. ما قدرتمون فقط در اندازه کشوری که مثل عربستان سعودی، اولین صادرکننده نفت در دنیا، اونا میگن که ما قدرتمون در فیلترینگ سایت های مبتذل این است که روزانه 10,000 سایت رو میتونیم بکنیم. 30,000 سایت درست میشه، یعنی معنیش این است که 20,000 سایت رو ما نمیتونیم جلوشو بگیریم. یعنی 30% رو تنها میتونن فیلتر بکنن. پس در این دوره و زمان به جای فیلتر کردن شما جامعه رو اصلاح بکنید، مردم رو اصلاح بکنید، رو تعلیم و تربیت ترکیز بکنید. مردمی که بخوان دسترسی پیدا بکنن به اینترنت، شما ببندید، فایبر هم ببندید، اینترنت هم ببندید، همه چیز رو ببندید، پیدا میکنن برای خودشون. و دشمنا این رو مهیا میکنن برای مردم. دشمنا در پی این هستن که کجا یک روزنه‌ای پیدا بکنن، از اونجا مردم رو، جامعه رو خراب بکنن. فیلتر کردن، بستن، نمیدونم محدود کردن راه حل. بله، مسئله امنیت ملی کشور باشه، مسئله در اون صورت دولت حق داره محدودیت‌های بگذاره، در اون صورت حق داره کاری بکنید که طرف مثلا امروز در پس خیلی کشورها من دیدم شما وای فای رو در هر جایی برید استفاده بکنید، از شما میطلبه که آیدی کارتتون رو اضافه بکنید، اسم خانوادگیتون رو اضافه بکنید، سال تولدتون رو اضافه بکنید. بیایید با تکنولوژی بر علیه آنچه که فکر میکنید خلل‌های امنیتی است در این سیستم ها مبارزه بکنید. بستن راه حل نیست. و سلام. بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. جناب آقای مخلص، شما اگر کسی که زنگ زد شما باشید که صداتون نمی اومد. سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم. عافیت داشته باشین استاد گرامی. سلامت باشید. بفرمایید. سلامت باشین استاد گرامی. خدمتتان مشیر باشیم که شما یکی از اساتید با تحفظ و برومند با صلابت هستین که واقعا از درد دل جامعه صحبت میکنین. این مسئولیت بزرگ الله سبحانه و تعالی در 14 سوره قرآن کریم در 38 سوره به ما اشاره کرده که شما امر بالمعروف و نهی از منکر بکنین. ما که میبینیم شما واقعا به ضوابط شرعی را در نظر گرفته صحبت میکنین. الله متعال اجر شبتان نصیب بکنه. و شما میدانین که بعد از حیاتان در مالنامه شما نوشته میشه که رسول الله میفرماید اذا مات الانسان ينقطع عمله الا من ثلاث: صدقة جاریة او علم ينتفع به و ولد صالح.
مشکل نداریم. سلامت ما با خاطر همکاریتون به تماس شدم استاد گرامی و عزیز ما نوری دیده. شما مرا مشوره بدین در علوم سیولوژی و شرعی که ما میخوانم کدام کتب و کدام مراجع را بخوانم که بعد از شما ما مکتب و اندیشه باشیم که روافض و میاره رد کرده بر مبنای دلیل و اصول اسلام بتوانیم. چشم، حتما در این مورد صحبت میکنم برادر عزیز. الله متعال حفظتان کنه. بخیر و سلامت باشین. سلامت. الله متعال عمرتان دراز بکنه در راه توحید. وفقك الله لما يحب ويرضى. و ایاکم. جزاکم الله خیر. تشکر از شما برادر عزیز. تشکر از شما. الله نگهدار. خدمت شما و همه عزیزانی که میخوان وارد این مجال بشن، بهترین کتاب که من افسوس اون روزهایی رو میخورم که ای کاش میتوانستم این کتاب رو بخوانم، این کتاب رو حفظ بکنم، قرآن کریم است. بهترین کتاب. من یکی از اساتیدم، یکی از مشایخ حرف جالبی زد، گفت با این قرآن میشه جواب همه رو داد. و باور بکنید با این قرآن میشه جواب همه رو داد. جواب ملحد، جواب نمیدونم سیکولار، جواب رافضی، جواب هر گمراهی رو میشه با این قرآن هدایت کرد. بهترین کتاب قرآن کریم است و بهترین انسان انسانی است که قرآن کریم رو با تفسیرش، با تفسیر قرآن که تفاسیر معتبر اهل سنت و اکثر تفاسیر اهل سنت مملو است از جواب و ردود فرقای گمراه. و بعد از اون سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، خواستن کتاب‌های مثل کتاب صحیح بخاری، صحیح مسلم، کتب سلسله احادیث صحیح، اینا خیلی مهم است که یک انسان با اینها آشنا باشه، چون خیلی از مشکلات ما و شبهاتی رو که در بین جوامع اسلامی اونا موفق شدن رایج بکنن، به خاطر چی است؟ به خاطر ندانستن ما. من یک کلیپی رو انشاءالله روز سه‌شنبه پخش میکنم، در موردش صحبت میکنم. یک کسی از خیلی معروف است در رد به مسلمان ها، یک حرفی زد که واقعا خندیدم، به حماقت مسلمان ها خندیدم و به اون گفتم آفرین به این زیرکی این آدم که رفته یک حرفی رو که باور کنید ما اصلا، یعنی شاید 99% امت اسلامی در این مسئله به خطا رفتن. این رفته همون نقطه ضعف ما مسلمان ها رو که از جهل ما سرچشمه میگیره بر علیه ما استفاده کرده. و بهترین کتاب هایی که در رد فرقه های گمراه، چه فرقه های اعتقادی از خوارج و معتزله و نمیدونم جهمیه و الی آخری تا روافض، بهترین شخصی که در این زمینه و تا روز قیامت کتابهاش انشاءالله چراغ راه خواهد بود، شیخ الاسلام ابن تیمیه است. مثلا کتاب منهاج السنه رو، نه مختصر رو، کامل رو، کسی این کتاب رو کامل از اول تا آخر بخونه، در دنیا هیچ شیعه‌ای نمیتونه در مقابلش یک دقیقه دوام بکنه در بحث علمی، نقلی، عقلی، فلسفی، در همه جوانب. چنان جوابهای علمی و منطقی و عقلی و فلسفی میده که اصلا هیچ کس نمیتونه در مقابل. به خاطر همین تا حالا در جواب رد منهاج السنه رو نتونستن بنویسن. تنها کاری که کردن اومدن تخریب بکنن شخصیت ابن تیمیه رو. و متاسفانه موفق شدن حتی در بین اهل سنت خیلی با یک حتی صالح نبود، صالح ناصالح، امرالله صالح، مشاور اشرف غنی، معاون اشرف غنی، ابن تیمیه گفته بود در یکی از سخنرانیش، حتی بعضی سیاسیون رو تحریک کرده بودن که صحبت بکنن، یک ایولایی درست کردن، یک لولو خورخوره‌ای درست کردن از ابن تیمیه. اما واقعا کتاب‌هاشو وقتی کسی بخونه، چنان دلایل عقلی و فلسفی و منطقی و اول از قرآن و سنت و بعد از او با عقل و منطق و فلسفه چنان جوابهایی میده که طرف هیچ اصلا نمیتونه در مقابلش بایسته. و این یک مسئله مهم دیگری هم این است که الله سبحانه و تعالی به ما و به همه ما شما عزیزان توفیق این رو بده که انسان‌های مخلص باشیم
بعضیا فکر میکنن که اینم در جواب این برادرمون میخوام اضافه بکنم، البته انشاءالله که اونا از این طیف مردم نیستن، منتها بعضیا فکر میکنن که حتما بریم یک مدرکی بگیریم، بریم یک کاری انجام بدیم که خلاصه یک سند و مدرکی داشته باشیم، بعد از اون ما میتونیم که یک دعوتگر موفق و یک شخصیت مؤثر در جامعه بشیم. الله سبحانه و تعالی، من این آیه رو خدمت شما عزیزان بیارم، در موردش میخوام صحبت بکنم. کنم در سوره نور باشه. امروز مثلا خیلی از مردم وقتی که مسئله علم مطرح میشه به صورت یک اسوه و الگوی مثالی برای ما چی است؟ غرب. اما الله سبحانه و تعالی در سوره روم آیه 7، چون در اون وقت در صدر اسلام خب مثلا روم ها، بیزانتی ها مثلا در خیلی از در ساختن عمارت ها و نمیدونم بعضی از فنون صنعتی و اینا پیشرفته بودن نسبت به عرب هایی که در بادیه زندگی میکردن. الله سبحانه و تعالی در یک آیه این علم اونها رو میزنه به زمین، چون اسلام نمیخواد که شما فقط ساختمان بسازید، ماشین بسازید، آسمان خراش بسازید. اسلام میخواد شما انسان بسازید. ساختن این ساختمان ها و این ماشین ها یا تکنولوژی هایی که امروز اونها مزین هستن در غرب کار ساده است. عرض کردم مالزیا در ظرف 5 سال از این رو به اون رو شد، سنگاپور همچنان، هنگ کنگ مثلا، تایلند، خیلی از کشورها، تایوان. اما انسان ساختن کار ساده نیست. امروز در تکنولوژی، در علم، در صنعت ژاپن سرآمد است. اما میدونید که روزانه 10,000 نفر قصد خودکشی میکنن در ژاپن و خیلی هاشون موفق میشن. اصلا در شهرهای ژاپن یک بخش خاصی است برای جمع کردن مرده های انسان هایی که در تنهایی در خانه هایشان میمیرن. چرا با این علم و با این تکنولوژی و با این پیشرفتی که ژاپن داره چرا مردمش خودکشی میکنن؟ چون ماشینالات خیلی خوب ساختن اما نتونستن انسان خوب بسازن. الله متعال در اینجا میگه که دوستان اگر نشون بدن، یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا و هم عن الاخرة هم غافلون. نسبت به اونها وقتی که بیان میکنه میگه که آنها فقط ظاهری از زندگی دنیا رو میدانن و اونها از آخرت غافل هستن. به خاطر همین دوستان عزیز و برادرانی که در پی رسیدن به مراتب علمی هستن، من نمیگم که این القاب و این مدارک و اینو دکترا داشته باشی، ماستری داشته باشی، اینها بد است. خوب است، امروز یکی از نیازهای جامعه است. در کنار اسم یک دال نداشته باشی یا دی نداشته باشی، دی آر نداشته باشی، کس بهت اهمیت نمیده. اما در اسلام هدفی نیست ما در بین صحابه، تابعین، در بین تا همین 100 سال پیش، 200 سال پیش، ما فضیلت الشیخ العلامه، سماحت الشیخ، حضرت مولانا، حضرت مفتی اعظم معقول و منقول و فلان و علان، این چیزا نداشتیم. کسی نگفته فضیلت العلامه الشیخ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه. کسی نگفته فضیلت العلامه الشیخ المفتی عمر فاروق رضی الله تعالی عنه. عمر فاروق بهش میگفتن، عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه، ابوبکر ابن ابی قحافه رضی الله تعالی عنه.
خالد ابن ولید. امروز طرف باور کن دو روپیه ارزش نداره، اسمش نگاه کن کل پنر بالای مجلس رو گرفته. من اتفاقا یکیشو اینجا کسی از دوستان برای من فرستاده بود، اگر البته نمیخوام به شخص ایشان توهین بشه که، اما این چیزا در جامعه ما متاسفانه خیلی رواج پیدا کرده. ببینید رئیس شیخ الحدیث و التفسیر جامع المعقول و المنقول المحقق المدقق فخر الافاضل و عمدة العمائل استاد القضاة والمفتیین مناظر الاسلام تاج الملت الافغانیه حضرت علامه ابوالامین، اسمشو نمیارم، نگاه کنید کل این القاب یک شخص است. شاید سوره حمدم درست بلد نباشه بخونه. به خاطر همین در پی انسان نباید در پی این القاب و در پی اینها باشه. حجت الاسلام و آیت الله و علامه و مولانا و دکتر و ماستر و فلان. یکی یک روزی جناب استاد این همه علامه ها هستن، دکترها هستن، مفتی ها هستن، فلان هستن، این هستن، اون هستن. اسلام علم نافع میخواد برای جامعه، القاب نمیخواد. عالمی که دعوتگری که هدف والا نداشته باشه در زندگی، این القابی که برای خودش میگذاره و یدک میکشه هیچ به دردش نمیخوره. اسلام علم و عالم رو فقط به عنوان علم و عالم مدح نمیکنه، بلکه عالم وقتی مدح میشه که مسئولیت پذیر باشه در یک جامعه. علم وقتی مدح میشه در اسلام، ستایش میشه در اسلام که علم نافع باشه، نفعش به جامعه برسه. یکی از علما بود، مرتبه بسیار بالایی داره، جناب علامه دکتر فلان. والا نباید انسان در سطح مردم جامعه بیاد پایین. یعنی چی؟ یعنی سفرای روم و به اصطلاح خارج از مدینه کسی که می اومد دیدار رسول الله صلی الله علیه و سلم، یا وفودی که می اومدن، یا صحابه یا کسانی که دیگری می اومدن از اعراب می اومدن دیدن پیامبر صلی الله علیه و سلم، وقتی وارد مجلس می شدن می گفتن ایکم محمد، کدام شما محمد هستید صلی الله علیه و سلم. وارد مجلس می شدن، تو مجلس بلال نشسته بود، سعد نشسته بود، سعید نشسته بود، عمر، ابوبکر، ابوذر، همه سیاه، سفید، بلند، کوتاه، زشت، زیبا، هر طور انسان نشسته بودن رضی الله تعالی عنهم اجمعین. طرف وارد میشه نمیدونست که محمد کی است. حتی اینطوری نبود که یک جای قشنگ مشخصی مثلا گذاشته باشن که پیامبر خواست روم بشینه. با همون هر جای خالی بود پیامبر میگن میرفت همونجا مینشست. طرف داخل میشه میگه کدام شما محمد هستید؟ امروز یک پیر کثیف مزخرف مشرک مفسد فی الارض، اون بالا یک صندلی زدن، بالا نشسته، 10 تا گلم گردنش انداختن، هو چه خبره آقا اینا پیرسی تو رو به خدا میرسانه. رسول الله صلی الله علیه و سلم که پیغمبر خداست، وقتی وارد مجلس میشد مردم میگفت که محمد کی است؟ کسی که نمیشناخت رسول الله صلی الله علیه و سلم رو. هیچ وقت دستشو برای کسی دراز نکرده بود که دست من رو ببوسید، بلکه همیشه میگفت که مرا مانند مسیحیا که عیسی ابن مریم رو در حقش غلو کردن غلو نکنید، من بنده خدا و فرستاده او هستم.
فقط. بعضیش به سطح مردم، تو با علمت، با ماستری و دکترایی که در علوم اسلامی گرفتی، تو اگر در سطح مردم نیایی پایین، تو اگر مسئولیت جامعه رو به دوش نکشی، تو اگر مردم رو هدایت نکنی، خب این بزنه به گردن این دکترا و ماستری و نمیدونم لیسانس و فلانی که تو داری. وقتی تو درد جامعه رو احساس نمی کنی، تو مشکل جامعه رو درک نمی کنی، چه به درد میخوره این شهادت نامه‌ای که تو یدک میکشی؟ و امروز متاسفانه هدف حتی دانشگاه هم همین شده، مدرک دادن، منفعت مادی، چطور از مردم پول بگیرن، چطور تجارتی برای خودشون را بندازن. مردم هم در پی این هستن که چطور یک رتبه علمی بگیرن و اون رو در کنار اسمشون یدک بکشن و بعد از اون بر اساس اون به مردم فخر بفروشن، برای خودشون یک جایگاه خاصی در بین مردم قائل باشن. و اگر یک کمی بهشون توجه نشد، به دل میگیرن که والا ما رفتیم کسی به ما اهمیت نداد. در فکر مزایای اجتماعی هستن برای خودشون، چطور یک جایگاهی در جامعه برای خودشون ایجاد بکنن، در حالی که علم برای نفع جامعه است. علما مسئولین هستند در جامعه. به خاطر همین است که سخت‌ترین انتقادها از علما میشه در قرآن کریم. مثلهم کمثل الحمار مثلهم کمثل الکلب، مثل سگ هستن، مثل خر هستن. به خاطر چی؟ عالمی که علمش نفعی برای جامعه نداشته باشه. و رسول الله صلی الله علیه و سلم از بین 3 فرقه‌ای که هیزم جهنم هستند و آتش جهنم توسط اونها روشن میشه، شهید هست، کسی که مالش رو صدقه و خیرات میده هست، و عالم هست، کسی که علم به خاطر این کسب کرده که بهش بگن عالم، بهش بگن فضیلت الشیخ العلامه الدکتر المنقول و المعقول. جهنم رو با این روشن میکنن. کسی که پولش رو به خاطر منت گذاشتن و ریا در بین مردم صدقه و زکات داده باشه، میارنش میگه پولتو برای چی خرج میکردی؟ یا الله برای تو خرج میکرد. دروغ نگو، به خاطر این خرج میکردی که مردم بگن چقدر انسان سخاوتمند است، بندازینش جهنم. جناب حضرت شهید رو میارن، تو بخاطر چی شهید شدی؟ یا الله به خاطر تو شهید شدم. چرا دروغ میگی؟ تو به خاطر وطن، به خاطر قوم، به خاطر غنیمت، به خاطر که بگن که با چقدر شجاع بود، چقدر قهرمان بود، به خاطر این شهید شدی. بندازینش جهنم. چرا؟ من قاتل لتكون کلمت الله هی العلیا فهو فی سبیل الله. کسی که برای اعلای کلمت الله بجنگه، او در راه الله سبحانه و تعالی است. این مسائل رو اینجا این صحبت برادر عزیزمون سبب شد که خواستم بگم. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی به ما علم نافع نصیب بکنه، همونطوری که دعا میکنیم و دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم است که اللهم ارزقنا رزقا عملا نافعا و رزقا طیبا و عملا مقبولا. و الله سبحانه و تعالی به ما این احساس رو بده که در قبال امت اسلامی مسئولیت داشته باشیم. و اگر ببینیم که در گوشه امت اسلامی مسلمانان مشکلی دارن، رنجی دارن، شب خوابمون نبره از فکر با وضعیت اونها، و تا جایی که استطاعت داریم کمک بکنیم به حل مشکلات مسلمان ها. به پایان برنامه رسیدیم. تا فرصت دیگر و برنامه دیگر که باز هم با شما عزیزان خواهیم بود، همه تانا به پروردگار متعال میسپارم. و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Oh
نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة